سلام. خب بالاخره سفر پاتاگونیا شروع شد. دارم شهر سانتیاگو رو ترک میکنم و میرم به سمت جنوب، به سمت منطقه پاتاگونیا. البته تا پاتاگونیا برسم راه زیادی دارم. علت نموندنم در شهر سانتیاگو این هستش که نباید دیر به منطقه پاتاگونیا برسم و چون فصل رو به سرما هستش و ترجیح میدم که در هوای مناسب و خشک در اون منطقه باشم تا سرما و بارون و برف. حالا احتمالا بعد از اتمام این مسیر، این سفر، دوباره برمیگردم سانتیاگو، یک سری هم به این شهر میزنم و ببینیم که چطور خواهد شد. اینجا مرکز شهر هستش و معمولا همیشه ترافیک هست و خیلی هم درست رانندگی نمی کنن اینا. اینجا هم میبینی که همینجوری دوبله پارک کردن، برای همین ایجاد ترافیک میکنه. فکر میکنم که چند روزی باید رانندگی بکنم تا اینکه رانندگی اینا بیاد دستم و بیشتر باشون آشنا بشم. امروز ابتدا میرم کمی به سمت غرب و بعد هم از سمت غرب میام به سمت پایین. انتظار میره که امروز و فردا بیشتر در اتوبان باشم و جاده هایی که کمی شلوغ هستن تا اینکه بتونم حسابی از شهر سانتیاگو دور بشم و برم به سمت پایین و فکر میکنم که شاید حدود 2 روز دیگه حدوداً، البته معلوم نیست، کم کم وارد طبیعت بشم. شیلی طولانی ترین و باریک ترین کشور دنیاست. خط ساحلی این کشور از شمال تا جنوب که در غرب این کشور در امتداد اقیانوس آرام قرار گرفته 6435 کیلومتر است و عریض‌ترین قسمت این کشور تنها 350 کیلومتره. کشور شیلی حدود 20 میلیون نفر جمعیت داره که حدود 7 میلیون نفر اون در پایتخت این کشور یعنی سانتیاگو زندگی میکنن. خیلی از ما وقتی اسم شیلی میاد یاد کودتای ژنرال پینوشه در دهه 70 میلادی بر علیه دولت منتخب سالوادور آینده میافتیم و همچنین داستانهای زیادی هم در مورد این واقعه شنیدیم. گفتم آینده، بد نیست که به این موضوع اشاره بکنم که در اسپانیایی دبل ال یه خونده میشه و تنها کسانی که اسپانیایی زبون نیستن به اشتباه اسم آینده رو آلنده خطاب میکنن. امروز شیلی یکی از باثبات‌ترین کشورهای آمریکای لاتین هست. وضع اقتصادیش از دیگر کشورهای آمریکای لاتین بهتر هستش. رئیس جمهور شیلی شخصی است به نام گابریل بوریک، رئیس جمهور جوان و چپگرا متولد 1986 اهل پونتا آرناس در جنوب شیلی و منطقه پاتاگونیا. بد نیست بدونین که اصلیت این آقای گابریل بوریک به کرواسی برمیگرده. در هفته‌های آینده به شهر پونتارناس در جنوب شیلی و منطقه پاتاگونیا خواهم رفت و در مورد این که اصلا چرا ایشون اصلیتش به کرواسی برمیگرده بیشتر توضیح خواهم داد. راستش من رئیس جمهور شیلی رو خیلی دوستش دارم، به خاطر اینکه وقتی در سال 2022 در سازمان ملل صحبت می‌کرد تنها رئیس جمهوری بود که از مهسا امینی یاد کرد. گفتم که شیلی بلندترین و نازکترین کشور دنیاست و به همین دلیل آب و هوا و طبیعت بسیار متفاوتی داره. در شمال صحرای آتاکاما وجود داره که از اون به عنوان خشکترین مکان در کره زمین نام میبرند. در جنوب هم منطقه پاتاگونیاست، منطقه‌ای سرسبز و کوهستانی با یخچال‌های طبیعی بی‌نظیر. امروز همش تو ترافیک بودم
و امیدوارم که در روزهای آینده دیگه از این شلوغی بیام بیرون. اینجا هم یک آتش سوزی بزرگی هست که از فاصله بسیار دور مشخص بدیم. سر این تپه ها کوه در حقیقت آتیش گرفته. حالا به چه دلیله نمیدونم، ولی شاید هم گرما باشه چون هوا بسیار گرم هستش. آره اون دور مشخصه و خیلی آتیشه، خیلیه. اون بالا هم از اینجا یک دکل از این دکل‌های مخابراتی هست که امیدوارم که صدمه جانی نداشته باشه. از اتوبان اومدم بیرون و توی نویگیشن زدم که جاده غیر از اتوبان رو بهم بده و با اینکه جاده‌اش خرابه ولی حداقل تا اینجا که خبری از ترافیک نیست و خیلی خلوت‌تر از اتوبان هستش. برای گذشتن از شلوغی شهر و وارد شدن به طبیعت میبایست تقریباً 2 روز رو در اتوبان و جاده‌های نه چندان خلوت رانندگی کنم. روز اول رو تماماً رانندگی کردم و شب رو در بین راه در یک مسافرخونه خونگی اتراق کردم. اینجا یک زده یه هاستل اینجاست. ببینیم چه خبره. Hola, buenas tardes. ¿Hay un sitio? ¿Cuántas personas? Hay habitación una persona. Una. A ver, un momento, déjame un momento. Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás? ¿Te muestro? Sí, ¿hay habitación para una noche? آماده شدم بعد از کلی بار زدن که گفتم که باید عادت کنم به اسبابا و جابجا کردنشون. بالاخره تموم شد و دارم حرکت میکنم میرم. هوا هم طبق معمول بسیار داغ هستش. vámonos. Vale. Gracias. Muy bien. Chao, chao. اینجا از این دهکده های بزرگ شهرهای کوچیک، شهر که نیست، یه دهکده تقریبا متوسط اسمشو بذاریم و خیلی هم از سانتیاگو دور نیست و
خبری هم نیست خیلی تو این دهکده. بعد از خداحافظی از صاحب مسافرخونه به راهم ادامه دادم. کمپینگی رو در کنار دریاچه‌ای نشون کرده بودم تا که خودم رو در آخر روز به اونجا برسونم و شب رو در اونجا چادر بزنم. تا اینجا هر چی میرم جلو در کنار جاده ها تماماً فنس و سیمخاردار هست و اینطور که به نظر میاد تمام این مناطق خصوصی و شخصی هست و این به این معناست که همینطوری نمیشه وارد این مکانها و این زمینها شد تا اینکه چادر رو علم بکنم و در اونجا بمونم. به همین دلیل کمپینگی رو انتخاب کردم تا اینکه امشب رو در اونجا چادر بزنم. اینجا فکر کنم چیزی داشت برای خوردن، دور میزنم. اینجا همین چیزایی پیدا میشه. قبلیه فکر کنم قیافش بهتر بود. ببینید چی داره اینجا. شاید بدم نباشه برای شامم از همینجا بگیرم. یه بقالی رستوران هم هست، میذاریم اینجا تو سایه. دو تا امپانادا یا همون چیزی شبیه به پیراشکی گرفتم و دارم میرم. حالا خیلی دیرم نرسم به این محل تا هوا روشنه، اگر بشه بتونم اونجا چادر بزنم. زده 16 دقیقه دیگه راهه. یه جا خوندم که این در باید اگه بسته بود میتونی بازش کنی بری. اصلا قفله، باز نمیشه. برم جای دیگه. همه جا رو بستن. Hola, buenas tardes. Mira, acá está totalmente gratuito, ya, pero a las 9 de la noche todos tienen que desalojar, no puede quedar nadie en acá porque si no les van a sacar un parte y a nosotros también. Un momento, un momento. Otra vez, por favor. ¿Sí? Otra vez. Ah, por el ruido de la moto. Sí. Sí, mira, lo que pasa es que acá no hay que pagar nada para ingresar. Ah, vale.
Ya, pero hasta las 9 de la noche pueden estar adentro, después ya tiene que salir toda la gente. ¿Así? Le sacan un parte a la gente que está, ¿No puede acampar aquí? no se puede. ¿Por allá? Por fuera sí, pero no acá dentro del recinto, si no le van a sacar un parte. Si fuera, ¿dónde? Hay gente que se queda ahí en el bosque y después pueden entrar caminando, pero hasta las 9. A las 9 se cierra igual el recinto. Bueno, gracias. دیگه اینجا نمیشه موند. ساعت 9 همه باید برن بیرون. عجب داستانیه. جای به این بالی نمیشه شب موند. شت. حالا فعلا که برم ببینم چه خبره. فعلا برم اینجا یه این دوتا امپاناده ها رو بخورم حال کنم. البته اینجا هم بود احتمالا. نه اینا میزای خود ملته. چه حالی میداد اینجا اگه میشد موند. از اون محلی که تا ساعت 9 شب بیشتر اجازه نبود در اونجا بمونم اومدم بیرون و رفتم به یه کمپینگ در همون حوالی. این سگه چی میگه اینجا حالا این وسط؟ سگ خوشگلی هم هست. Hola. Hola, ¿cómo estás? ¿Hay un sitio aquí para...? ¿No? ¿Está lleno? ¿No para una tienda? Peligro de incendio. ¿Dónde puedo encontrar un sitio aquí? Porque ahora es muy tarde. Ruta Pehuenche. La primera semana en Chile, no sé. Mira, estamos aquí Sí. y acá está en la... Fernando dice... bueno, es cabaña. Camping no hay acá. ¿No hay? Somos el único. Ah, vale. Sí. Pero no tenemos espacio. Gracias. Vale, chao. جا ندارن اینا. برای چادر جا ندارن. میگه جا نیست. اتاقم یعنی کلبه هم ندارن. و یه جا دیگر رو آدرس داد که شاید اونجا باشه. کشور به این بزرگی یک جا برای چادر نیست اینجا و خیلی جالبه. هر جا میرم تمام این زمین ها رو دورش رو حصار کشیدن. همینه دیگه بالاخره. بریم ببینیم چی گیرمون میاد. الان هوا عالی شده برای موتور سواری، ولی خب کمتر از یک ساعت دیگه هوا تاریک میشه متاسفانه و نمیشه زیاد رانندگی کرد. بریم ببینیم جایی پیدا میشه برای امشب. این سگا هم سرویس کردن. چقدر سگ دارن
Hola, buenas tardes. Estoy buscando cabaña. Cabaña. Aquí. Aquí. Ah, bueno, gracias. Aquí izquierda. Sí, Esa puerta ahí. vale, vale, gracias. ¿Qué? Ah, vale, vale, aquí. میگه برو همین تو. این جا داره آدم. Hola, buenas tardes. Hola. ¿Hay cabaña? No tengo nada disponible, amigazo. ¿No? Nada disponible. No hay. No, nada. ¿Hay un lugar aquí? A ver, ¿dónde le pueda recomendar? Frente a la Copec. Frente a la Copec, claro, está ahí al ladito hay unas cabañas donde hay una ferretería. Ahí puede preguntar. Ellos tienen como cabañitas un poquito más chicas. Sí. Si no, Si no, ahí ya no sabría cómo más de otra manera ayudar. dale. Bueno, gracias. Ya. Dale. Saludos. Chao. اینم نداره. همه جا پره در تعطیلات شیلی. یه دهکده ای رو زدم که چند تا ظاهرا مسافرخونه یا کابانیال به قول معروف اونجا هست. 40 دقیقه دیگه راهه و ساعت 9:26 میرسم که اون موقع دیگه هوا تاریک شده. حالا احتمال داره قبلش هم پیدا بکنم اینجا. امیدوارم که به تاریکی نخورم و امیدوارم که اول پیدا بکنم. پیدا که میشه ولی خب امیدوارم به تاریکی نخورم. دیروز وقتی از سانتیاگو راه افتادم، هرچند که میبایست از اتوبان و جاده های نه چندان خلوت رانندگی میکردم، ولی هر از گاهی هم سعی کردم که به جاده های فرعی برم. رفتم به جاده های فرعی و همچنین رفتم به سمت دریاچه برای چادر زدن که در نهایت این اتفاق نیفتاد، باعث شد که حدود 500 کیلومتر رانندگی بکنم، ولی عملاً نزدیک به 300 کیلومتر از سانتیاگو دور شدم. هوا تاریک شده بود که به شهر کوچیک تالکار رسیدم. اینقدر اومدم تا اینکه رسیدم به یک شهر و شهر سوتوکور و دارم میرم ببینم کجا رو میشه پیدا کرد. یه جا رو زدم توی گوگل مپ، یک هتلی هست. از کمپ زدن در کنار دریاچه رسیدیم به یک هتل در یه شهر سوتوکور. بالاخره اتاق گرفتم. یک اتاق در یک هتل، چنین اتاقی، و از چادر زدن کنار دریاچه رسیدیم به یک اتاق در هتل در یک شهر سوتوکور. ولی اینطور که دیدم این ساختمون بسیار جالبی هستش که خونه بوده زمانی، خونه بسیار بزرگی بوده که واقعا کنجکاوم که بدونم چه خونه‌ای بوده، مال چه کسی بوده و چه کار میکردن. اگه بتونم فردا پیداش بکنم خیلی خوبه. الان مغزم کار نمیکنه. لباسا رو در میارم، یه دوش میگیرم و یه بکاپ و میرم میخوابم که خیلی خستم. فعلا شب بخیر.
صبح بخیر. اسبابا رو جمع کردم و آماده حرکت و قبلش گفتم یک دوری با هم دیگه توی این هتل بسیار زیبا بزنیم که خیلی به طور اتفاقی دیشب اومدم اینجا و یک محلی هست که خونه خیلی قدیمی بوده، خونه یکی از این کسانی که اینجا خیلی معروف بوده و ثروتمند بوده و این خونه رو کردن هتل، تبدیلش کردن به هتل و بسیار زیبا هستش و وسایل اون موقع هم هنوز اینجا هست. خونه بسیار زیبایی هست، هنوز وسایل اینجا رو میشه دید، وسایل بسیار قدیمی و اسم این هتل رو در حقیقت گذاشتن روی شخصی که در حقیقت اینجا نظامی بوده و متولد سانتیاگو شیلی بوده و در اینجا می جنگیده و سر همین خیابون هم کشته شده و به همین دلیل اسم این هتل رو روی این شخص گذاشتن. اینجا از رسپشن و کسایی که اینجا کار میکردن سوال کردم که مثلا این خونه مال کی بوده، از اول نمیدونستن ولی گفتن که خونه بسیار قدیمی هست، مال یکی از ثروتمندان و آدم‌های معروف اینجا بوده و در سال 1982 یه نفر اومده اینجا رو خریده و اینجا رو تبدیل به هتل کرده و میبینید این ماشین تایپ از این ماشین تایپ های قدیمی هست و تمام مبلمان و وسایلی که اینجا هست بسیار قدیمی هست، تابلوهایی که به دیوار هست واقعا بی‌نظیر هستش. پنجره اینجا شاید مشابهش رو توی کلیساها دیده باشین که در حقیقت 100 سال پیش، 150 200 سال پیش خیلی رایج بوده و معروف و چرخ خیاطی رو اینجا میشه دید. مبلمان و تمام وسایلی که اینجا هست واقعا بی‌نظیر هستش. من که خیلی لذت بردم از بودن در اینجا، البته بیشتر از دیدن این هتل و این وسایل که واقعا بی‌نظیر هستش. یک دوری دیگه با هم دیگه اینجا میزنیم. این همون شخصیه که اسم هتل روش هست و زمانی در اینجا جنگیده و کشته شده. آقایی به نام مارکوس گامرو که در سال 1797 در سانتیاگو متولد شده و در 1814 هم در همین حوالی در یک جنگ کشته شده. اینجا محل مورد علاقه من در این هتل هست. حتی خب همین جاش هم نمیشناسم طبیعتاً. بسیار زیباست، واقعا زیباست و خوراک عکاسی هستش. جایی که امروز صبح رفتم صبحونه خوردم هم خیلی زیبا هستش. اینجا هم یک حالت حیات خلوتی هست که اینجا رستوران و غذاخوری هتل هستش. واقعا زیباست، واقعا زیبا هست این محل. اینو نگاه کنید، یعنی این ثروتمندان اینجا زندگی میکردن، از اروپا اومده بودن اینجا، سرزمین مفت و کسانی هم که اینجا زندگی میکردن بومی‌های اینجا رو زدن، تارومار کردن و کشتنشون، از بین بردن و رسیدن به منابع غنی، سرزمین بکر بسیار زیبا و دیگه خلاصه حال میکردن برای خودشون و اینجا فرمان روایی میکردن و در حقیقت این جنگ ها هم که میشده بیشتر برای کسب قدرت بوده. حالا به هر دلیلی یکی آزادی خواه بوده، یکی سلطنت طلب بوده، یکی نمیدونم دموکراسی خواه بوده و اینا، ولی تماما برای قدرت بوده تقریبا. خب من دیگه باید برم، با این لباسم خیلی گرمم میشه اینجا و برم ببینم که امروز به کجا میرسم. خب موتورم آماده است، میریم که ببینیم امروز به کجا میرسیم.
شهر تالکا رو ترک کردم و به راهم ادامه دادم. امروز رو تماماً توی اتوبان جاده بودم و میخواستم که طبق برنامه زودتر از این منطقه دور بشم. بعد از طی کردن حدود 420 کیلومتر به دهکده‌ای به نام کوراکاتین رسیدم. شب رو در اونجا اتراق کردم و فردای اون روز به راهم ادامه دادم. خب این دهکده رو دارم ترک میکنم و میرم به سمت شرق، به سمت کوهستان و مرز آرژانتین تا نزدیکی مرز میشم و بعد دوباره احتمالا میام به سمت پایین. یه جایی رو توی نقشه دیدم که یه دریاچه‌ای هست، حالا ببینم تا کجا میرسم بهش. هوام ابری هستش و ابرای سیاه و احتمال بارون هم هست. دیشبم کلی بارون باریده و امیدوارم که تا موقعی که دارم موتور سواری میکنم حداقل جاده خوش باشه و بارون نیاد. هوام بسیار دلپذیر هستش، از اون گرما دیگه خبری نیست و یک روز عالی. بریم ببینیم امروز چی در انتظارمونه. میریم به سمت مرز آرژانتین، به سمت شرق. تقریبا داریم همینجوری میریم بالاتر. الان ارتفاع هست 550 51 52 متر بالای سطح دریا و میریم به سمت بالا. هوا هم خنک شده، مجبور بودم کاپشنو بکنم تنم و دیگه از اون گرما خبری نیست. داریم همینجوری میریم به سمت بالا. سر کوه ها میشه یک ابر زیادی رو دید که قله کوه ها رو پوشونده و قله اصلا معلوم نیستش. همین جاده رو اگر مستقیم برم میرسم به مرز آرژانتین و شیلی که خیلی این جاده رو ادامه میدن و وارد آرژانتین میشن، ولی خب من قبل از اون میپیشم سمت راست به سمت جنوب و از اینجا وارد آرژانتین نمیشم. وارد آرژانتین خواهم شد ولی نه از اینجا، بعد از یعنی در حدودا در منطقه پاتاگونیا که بودم اونجا یه تیکه‌ای رو حتما وارد آرژانتین خواهم شد. مسیر من در حقیقت اون ور بود ولی دیدم این ور زده آتش فشان، برام پیچیدم این ور برم یک نگاهی بکنم ببینم چه خبره. این کوه هست، این آتش فشانه، رفته پشت ابر، دامنش هم برفیه یکم، فکر کنم همینه، ولی نه ابرا میذارن ببینیمش و نه اینکه میشه رفت بالا. اینجا ایسپوزیسی هم هست، بنگریگو رزرو، اینجا میشه رفت دیگه. درسته اینجا نوشته که بعد انگار ثبت نام بکنیم قبل از وارد شدن به اینجا. ببینیم چه خبره. Hola, buen día. Estamos aquí. Sí, Sigue por acá. sí, Terrazas con una estructura de madera sí. de donde se puede ver el país. ¿De dónde es, señor, para estadística? Yo de Holanda, País Bajo. Muchas gracias. Que le vaya bien. Muchas gracias. Vale, hasta luego. گفت که اون بالای میرادور هست. میرادور میشه دیدبانی، جایی که از اونجا میشه نگاه کرد اطرافا. گفت از این بالا میشه هم ولکان رو نگاه کرد، هم اطرافش رو نگاه کرد. چندی جای دیگه هست که بهترین جا هست برای
عکاسی و فیلم برداری. بریم ببینیم حالا چی هستش. این چی شده؟ Hola. ¿Ayuda? ¿Está bien? Sí, estamos bien. Solo ¿Atiendes? Sí. Vale. Muy bien, vale. Gracias, gracias. Hasta luego. داشت فیوز عوض می‌کرد. بریم از این بالا بهتر نگاه بکنیم. واقعا بی‌نظیره، خیلی زیباست. واو، نگاه کنیم. از اینجا نه تنها میشه آتش فشان رو نگاه کرد، بلکه این اطراف هم میشه نگاه کرد و همچنین قله های دیگر رو اینجا. این دور و بر تماماً آتش فشان هستند و بهشون میگن آتش فشان های آندز جنوبی، کوههای رشته کوه آندز. و این آتش فشان های جنوب رشته کوههای آندز هستند که در کنار هم دیگه هم قرار گرفتن. این یکیشونه، اونم اونجاست و بقیه هم چند تا دیگه هم اونور هستن. آتش فشان لونکیمای که از نوع آتش فشان های چینه‌ای یا ترکیبی است، در منطقه لا آراکانیا در شرق شیلی در نزدیکی مرز آرژانتین قرار گرفته. آخرین فوران این آتش فشان در 25 دسامبر 1988 آغاز شد و 13 ماه به طول انجامید. این آتش فشان چون در 25 دسامبر در روز کریسمس فوران کرد، به آن آتش فشان ناویداد یا آتش فشان کریسمس هم میگویند. فوران این آتش فشان که در ابتدا با زمین لرزه هم همراه بود، خسارت‌های زیادی به زمین‌های کشاورزی و دام‌های این منطقه به بار آورد و باعث تخلیه 2000 نفر و کشته شدن 1 نفر انجامید. مواد فوران شده به 10 کیلومتری اطراف این آتش فشان پخش شدند و ضخامت اونها در بعضی مکان‌ها به 60 متر هم رسید. بعد از گذشت بیش از 3 دهه از آخرین فوران، امروز این منطقه و این آتش فشان به یک مکان گردشگری تبدیل شدند و روزانه پذیرای صدها گردشگر هستند. داریم همینجوری میریم پایین، از 1800 900 داریم میرسیم به 1100. طبیعی هم هست دیگه، رفته بودیم بالا روی کنار قله آتش فشان. کلن که فکر میکنم دیگه حد میزنم در روزهای آینده شات خاکی زیاد خواهیم داشت. پر پیچ لامصب، ولی خب تو حالیش به همینه دیگه. عرق آدم رو در میاره. به به، برو بالا. دوباره داریم میریم بالا. 1200 221. هنوز هم داریم پیچ داریم. احتمالا میریم بالا، بعد از بالا میریم پایین به سمت یک دریاچه.
بعد از بازدید از اطراف آتش فشان به راهم ادامه دادم. رفتم به سمت شرق و بعد هم به سمت جنوب. میخواستم که به دهکده کوچیکی به نام ایکالما برسم. دهکده‌ای در کنار دریاچه‌ای به همین نام. اینجا یه پیچ تند داریم هنوز چند تا دیگه داریم پیچ تند. این یکی از تندی هاست دیگه، فکر کنم 359 درجه است. هنوز داریم میریم بالا. 1308 9 10 یه پیچ 359 درجه ای این نه بعدی. واه. آها اینه این شیبش چی میگن، پیچش کمتره. فعلا داریم یه 15-16 تا 20 تا فکر کنم پیچ هست. این چیزی که من میبینم روی این نقشه فعلا داریم و بعد حال کرد باهاش. واو منظره رو واو از این بالا نگاه کن، عالیه واقعا. Buenas tardes. واو چه زیبا، واقعا زیباست. حالا داریم میاییم پایین. رسیدیم به 1400. الان دیگه داریم میاییم پایین. عجب شیبیه این. چه شیبیه. بعد از کلی موتور سواری و لذت بردن توی جاده‌های خاکی و دیدن مناظر بی‌نظیر، بالاخره به دهکده ایکالما رسیدم و رفتم به یک کمپینگ. Hola, buenas tardes. ¿Hay cabañas? Nada, ¿Sí? nada disponible. No hay. No, no. ¿El sitio para acampar? Sí, sí que Ay. sí. Sale 8.000 por persona. ¿Perdón? 8.000 por persona. Perdón. Hay también aquí un lugar para recargar la batería o el móvil y algo. Celulares, si hay un espacio, tiene que quedarse cuidando el teléfono. دختر خانمی که توی ریسپشن کار میکرد محلی رو بهم نشون داد توی نقشه و بعد رفتم برای پیدا کردن اون محل در محوطه کمپینگ تا اینکه چادرم رو برای امشب علم کنم.
صبح خیر. ساعت 8 صبح و اکثرا خوابم و معمولا تو هر کمپینگی که رفته بودم همه سحرخیزم و زود بیدار میشم، ولی اینجا تک و توک میشه آدم ها رو دید که بیدار شدم و خلاصه عجله هم نیست بیدارشن چیکار کنن. خلاصه دارم میرم دستوراتمو بشورم و آماده بشم که حرکت کنم برم. کمپینگم پر هست، این دوران تعطیلات هست در شیلی و به همین دلیل خیلی ها اومدن به مسافرت. کمپینگ خوبی هم هست، بزرگه، تقریبا تمام امکانات رو هم داره و دستشویی داره، حمام داره، محل شارژ کردن تلفن و از اینجور چیزا. میرم دستوراتمو بشورم و آماده بشم. کمپینگ ایکالما رو ترک کردم و به راه هم ادامه دادم. باید به سمت غرب میرفتم تا که به جاده اصلی برسم. مقصد شهر پوکون در کنار دریاچه بیاریکا بود. در حقیقت دو راه داشتم، یا از طریق جاده های معمولی و آسفالت و یا از طریق جاده های خاکی و کوهستانی. طبیعتاً گزینه دوم رو انتخاب کردم و بعد از حدود 30 کیلومتر از جاده اصلی خارج شدم و رفتم به سمت جنوب. از قبل مسیری رو مشخص کرده بودم و اونو دنبال کردم. باید از دامنه کوه آتشفشان سولیپولی عبور می‌کردم و طبیعتاً جاده سربالایی بود و پرپیچ و خم. امروز یه روز بسیار خوب هستش. جاده خاکی و تقریباً خلوت، هرچند که حالا هر از گاهی یه ماشینی هم رد میشه و یا اینکه میشه کسی رو تو جاده دید، ولی کلا میشه گفتش که خلوت هستش و خیلی خبری نیست و هوا هم حسابی دلپذیره، یکم ابریه و از اون گرمای هوا گرفته شده. اینجا فکر کنم باید دارم سمت چپ و خوشبختانه خشکم از هوا و خبری از بارون نیست، چیزی که خیلی از موتور سوارا و دوچرخ سوارا فکر کنم بهش فکر میکنن هر روز. و طبیعت بسیار زیبا و فقط کماکان این نرده ها و این سیمخاردارای این اطراف جاده رو مخه که فکر کنم باید یکم بیخیالش بشن، واقعا همه تو مخه، ولی مهم نیست. همین جاده بسیار خوبه، البته شنه، بعد موقع یکم شنش عمیق میشه و باید خیلی حواسم جمع باشه چون یهو این اتفاق میفته و احتمال داره که آدم بخوره زمین، ولی کلاً جاده خاکی بسیار خوب و باحالی هستش. دارم کم کم میرم نزدیکای دامنه یک کوه آتشفشان که طبیعتاً باید برم بالا و همینجور دارم ارتفاع رو زیاد میکنم و میرم به سمت بالا و جاده هم کماکان خوب هستش. چی دیگه من زیاد در موردش حرف میزنم، خب طبیعت جاده است، به خاطر که همش توی جاده هم و خیلی بهش دقت میکنم. اینجا دارن میسازن و بالاخره آدم هم دیدیم اولوانیه. میریم بالاتر لامصب، هر چی میره اینجا قشنگتر و زیباتر میشه. عالیه، واقعا عالیه. کماکان میریم به سمت بالا. فکر میکنم که بالاخره در نهایت باید بیایم پایین، هرچند که بعید میدونم به سمت قله کوه برم چون اینجور که توی نقشه بود از دامنه باید عبور بکنم و بیام اونور. یکم توی دامنه هست و طبیعتاً فکر میکنم که اونور باید اومد پایین. اتفاقا این مسیری که دارم میرم کمی جلوتر مسیر یکی از معروفترین مسیرهای هایکینگ. واو، رفیقمون رو نگاه. ایول دمت گرم. اولا ایول دمش گرم.
این سفر با دوچرخه هستش، عالیه واقعا. من همیشه گفتم سفر با دوچرخه واقعا بی‌نظیره. یکی از بهترین مزیتاش برای من اینه که هر روز داری ورزش می‌کنی. دمش گرم. این مسیری هستش که البته اینجا رو بعید میدونم، کلا به سمت جنوب اوشوایا خیلی هم با دوچرخه میرن و کلا مسیر معروفی هستش. Hay agua aquí. Agua. Hay agua. Sí, sí, potable. Sí, muchas gracias. رسیدم به یکی از ورودی‌های مسیرهای ترکینگ که اینجا هم یک در حقیقت محلی هست، یک دکه هست، یک کلبه چوبی هست که در حقیقت مال این پارک جنگلی هست و کسایی که میخوان برن اینجا برای ترکینگ و کوهنوردی اینجا خب طبیعتاً باید ثبت نام بکنن، اسمشون رو بگن. و بعد از این مسیر نفسگیر بسیار زیبا اومدم اینجا توقفی کردم و یکم اطلاعات گرفتم از این رفیقمون و وای میستم یک نون و پنیری میزنم به دل، یکم هم خستگی میگیرم و لذت میبرم از این فضای بسیار بی‌نظیر خوب و بعد به راهم ادامه میدم. اینطور که میگه راه دشواری در پیش رو هستش. نگاه کنید اینجا رو. رسیدم به یه رودخونه و اون ته میبینم که یه دری هست و احتمالاً نمیشه در این همه راه اومدم تا برسم به اینجا، ولی باید حتما چک بکنم که اصلا میشه نمیشه. مجبورم از رودخونه رد بشم و یه نگاهی بکنم ببینم اون باید چه خبره. ببینید جاییه واقعا زیبا. ببینم کجا میشه برش. Este es privado, ¿no? No, pues, adelante, ¿no? Sale a Curarrehue. ¿Ah, sí? Sí, Porque aquí está hay que privado. dejar abierto nomás, pero, o sea, cerrado, y dele nomás. ¿Ah, sí? Sí, Ah, sí, qué puede. bien, qué bien. Sí. Bueno, gracias. ¿Usted de Italia? Holanda. ¿Y usted? De acá de Chile, De acá, Chile. de acá cerquita, de Ah, qué bien. Melipeuco. Encantado. Vamos a grabar el... Sí, sí, sí. Una aventura. میگه که اینجا میشه رد شد. اون الکی زدن و در با کرده رفت.
خب بعد اینجا رد شدیم و میگن یه چیزی حدود 3 تا 3.5-4 ساعت راه تا اون دهی که اسمشو گفتم، بهشون یادم رفت چی بود. و میگن جاده هم بدتر میشه آدم. و البته کلا فرقی اونجوری نداره که من برسم نرسم، خیلی تفاوت نداره، چون همه چی دارم، میتونم چادر بزنم و غذا درست بکنم، آبم دارم، پاستا هم دارم، تونم دارم، همه چی هم هست، ولی باتری ندارم دیگه. باتری هم داره تموم میشه و همچنین سیم کارتم. سیم کارت نه، استی کارت. یه لحظه آبو دیدم حواسم پرت شد. چقدر زیباست و چقدر هم اینا نرده میکشن. دوباره اینجا رو بستن. از اینجا هم رد شدیم. امیدوارم این دیگه آخرین دری باشه که دیگه باز کردم و بستم. عجب زیباست اینجا، عجب زیباست اینجا، عجب زیباست، عالیه واقعا. رفتیم تو رودخونه که خیلی که عمیق به نظر نمیاد و درچم که شنیه یکم نرماله. ببینید چیلی میشه. برو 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 برو. یکم دیگه یکم دیگه یکم دیگه یکم دیگه یکم دیگه. برو برو یکم دیگه یکم دیگه. گیر کردم. چرخ عقب رفت تو کف رودخونه. کاری که قبل رد شدم باید میکردم رو انجام دادم، یعنی اسباب‌ها رو از روی موتور برداشتم و گذاشتم کنار رودخونه تا که موتور سبک بشه و بتونم درش بیارم. امیدوارم که دیگه در بیاد. یک گروه اسب‌سوار رو دیدم که داشتن از اون طرف رد می شدن. 5 نفر بودن، یک بومی و 4 نفر دیگه که به نظر نمی اومد بومی باشن. رفتم جلو و از مرد بومی در مورد مسیر در پیش رو پرسیدم. گفت که در طی مسیر چند بار دیگه باید از رودخونه رد بشم و بعضیاشون از این هم عمیق‌تر و سخت‌تر هستن. ازشون تشکر کردم و اونها هم به راهشون ادامه دادن. اسبابا رو روی کولم گذاشتم و از رودخونه رد شدم و حدود 100 متر اونورتر بردمشون و در نهایت هم بار موتور کردم و به راهم ادامه دادم.
راه زیادی نرفته بودم که دوباره به رودخونه رسیدم. اینجا هم باید اسبابا رو در بیارم. در نهایت تصمیم گرفتم که اسبابا رو از روی موتور بردارم تا اینکه موتور سبک بشه و احتمال گیر کردنش هم توی آب کمتر. اسبابا رو از روی موتور باز کردم و چندین بار از عرض رودخونه رد شدم و اسبابا رو بردم اون طرف رودخونه. یه ماشینم اونور پارک کرده بود و صاحبش داشت اونور ماهیگیری میکرد و یکم خیالم راحت شد که اگر موتور گیر کرد میتونم روی کمکش حساب بکنم. سوار موتور شدم و رفتم که از رودخونه عبور کنم. خب اسبابا رو بار موتور کردم و حرکت و به مسیر ادامه میدم. حالا اینطور که اونا گفتن ظاهرا باید به رودخونه دیگه هم برسم، شاید هم نرسم، شاید هم منظورشون همین رودخونه بوده که رد شدم ولی خب چیزی که هست دارم کنار این رودخونه رانندگی میکنم و احتمال این که از روی این دوباره بخوام رد بشم هست و معلوم نیست. البته توی نقشه و نویگیشن هم چیز خاصی رو نشون نمیده و فعلا باید رفت. جاده‌ام کماکان با ماسه های نرم باید خیلی حواسم باشه، هم ماسه ها نرمه و همین که قلب سنگای بزرگی هم داره. این که یه نهره ازش رد میشیم، فکر میکنم که باید مستقیم برم. آره قاعدتا که نباید در روی این رودخونه رد بشم، باید مستقیم برم. کلا این مسیر بستر رودخونه هستش ظاهرا و در فصولی که آب زیاد هست احتمالا اینا همه پر آب میشه و به همین دلیل جاده ها ماسه‌ای و سنگی هستش. هیچ کس هم توی این مسیر نیست به غیر از همون چند نفر اسب سواری که اومدن. هیچ کس دیگه نمیشه دید. البته ماشینی هم که اونجا بود ماهیگیری میکرد بود ولی هیچ موتور دوچرخه یا ماشین دیگه رو ندیدم تا حالا. ولی واقعا منطقه بی‌نظیری هستش، بسیار زیبا هستش. امروز که عالیه واقعا. حالا این قسمت ها هم دیگه قسمت هایی از سفره که آدم میره تو رودخونه و گیر میکنه و میاد بیرون و اینا، ولی عالی هستش. هوا هم خوبه، خشک، بارون هم نیست. واقعا عالیه، واقعا عالیه. من که دارم کلی لذت میبرم از رانندگی کردن توی این جنگل بسیار زیبا. دوباره اسبابا رو باید در بیارم. شت. برای چندمین بار رسیدم به رودخونه و این یعنی این که باید دوباره اسبابا رو از روی موتور باز کنم، اونا رو از عرض رودخونه رد کنم و بعد هم با موتور رد بشم و دوباره اسبابا رو سوار موتور کنم. طبیعتا این کار رو انجام دادم و به راه هم ادامه دادم. به چی رسیدم دوباره؟ این رودخونه دیگه واقعا مشکله، چون وقتی میرسم اینجا یه همچین جلی هست که اصلا نمیشه رفت بالا. حالا نمیدونم اصلا جلش خیلی زیاده و با بار که اصلا بعد بقیم بارا رو از اون
بالا بیارم پایین، ببرم اون بالا. نمیدونم خود موتور اصلا میاد این مسیر اینجا رو میره بالا یا نه، ولی چاره ای نیست دیگه، باید انجام بدم. یک ساعت دیگه هم هوا تاریک میشه متاسفانه، باید اینجا رد میشم، اگر چیزی نبود باید همینجا بمونم دیگه. دوباره بارا دارم میبرم اونور، رو موتور در میارم. واقعا غیر قابل منتظره بود و جالب اینجاست که با چند تا بومی هم که صحبت میکردم اصلا صحبتی از این صحنه نکرده بودم، فقط گفتن که جادهش هم خراب میشه و اون از سواره هم گفت 2 تا رودخونه دیگه هم هست که 3 تا بود. اینه داستان. بیاره دارم اسبابا رو ببرم اون بر. امیدوارم که رد بشن، مخصوصا از این تیکه جل اینجا، چون اگر موتور بمونه دیگه خیلی سخته در آوردنش. احتمالاً شاید تنهایی نتونم و فرصتی هم نیست. شب شده، داره شب میشه دیگه، نزدیک 8 شب. چرخ عقب موتور کاملا رفته توی زمین و بین سنگا گیر کرده و اصلا کار یه نفر نیست. حداقل الان نمیشه بهش بررفت، چون تا کمتر از 1 ساعت دیگه هوا تاریک میشه و دیگه تاریک اینجا. باید چادر هم بزنم یا اینکه کسی بیاد کمک بکنه و منتظر باشم کلا یکی بیاد کمک بکنه ببینیم چی میشه. میرم سراغ چادر. بهترین کار همین بود که چادر رو زدم، موتورم که تو آبه و آبم گذاشتم جوش بیاد که غذا رو درست بکنم و قبل از اینکه هوا تاریک بشه. هوا الان یکم نور هست ولی خب یهو تاریک میشه و دیگه باتری زیادی هم ندارم که بخوام با دوربینا فیلم بگیرم و صبر میکنم ببینم آیا کسی اصلا اینجا میاد فردا نمیاد و چه چاره‌ای میشه انجام داد. فعلا بهش فکر نمیکنم و لذت میبرم از این مکان و صدای آب و غذا درست کردن و میخوابم که خیلی خستم. فعلا شب بخیر. صبح بخیر. ساعت 7 صبح. دیشب بارون شدید و رعد و برق شدیدی بود
الان خوشبختانه بارون نمیاد و امیدوارم که یه نفر بیاد رد بشه با هم دیگه بتونیم موتور از تو این چاله در بیاریم. پاشم حالا یکم اسبابا رو جمع جور بکنم و یه قهوه بذارم تا اینکه ببینیم چی میشه. از خواب بیدار شدم و قهوه‌ای نوشیدم و داشتم به این فکر می‌کردم که برم سراغ موتور و کم کم شروع کنم به درآوردنش تا اینکه 2 تا بومی با اسباشون و چند تا سگ سر و کله‌شون پیدا شد و ازشون درخواست کمک کردم. سعی کردیم که چرخ عقب رو در بیاریم. عقب موتور رو بلند کردم و یکی از اونها هم سنگ‌های جلوی موتور رو کنار می‌زد. هر 2 تا چرخ تقریباً در اومده بودن بیرون. با احتیاط سوار موتور شدم، گاز دادم و رفتم به سمت جلو و بالاخره موتور از رودخونه اومد بیرون، ولی توی گلای کنار رودخونه گیر کرد. یکی از بومیا جلوی موتور رو یکم جابجا کرد و منم گاز دادم و بالاخره موتور در اومد. موتور رو حدود 70-80 متر بالاتر برده بودم تا از این منطقه گلی دور باشه. چادر و وسایلم رو جمع کردم و بردمشون بالا تا سوار موتور کنم. راستش انتظار نداشتم که اول صبحی موتور از تو رودخونه در بیاد. اسباب‌ها رو بار موتور کردم و به راهم ادامه دادم. خب از اینجا بالاخره اومدم بیرون و هرچند که فکر نمی کردم که به این زودی از اینجا بیام بیرون، فکر می کردم که حداقل تا ظهر بمونم، ولی خب خوشبختانه این 2 نفر اومدن و تونستیم که موتور رو در بیاریم و به راه هم ادامه بدم. تو برنامه یکم عوض میشه. من فکر می کردم که ظهر میمونم سمت عصر شاید حرکت بکنم، ولی اینطور نشد و الان حرکت کردم و دارم میرم به سمت بالا و اینطورم که اینا گفتن فعلا که خبری از رودخونه نیست. هوا هم عالی هستش. البته مشخصه که دیشب اینجا حسابی بارون باریده و واقعا هم بارید خیلی بارید و جاده هم کمی گل هست، ولی خب آسمون صافه، خبری هم از ابرای سیاه نیست و عالی هستش. برنامه‌م این بود که دیروز بمونم در شهری به نام پوکون، ولی خب دیشب که نرسیدم. الانم صبح تقریبا زود دارم حرکت میکنم و به همین دلیل فکر میکنم برسم به شهری به نام پورتموند و از اونجا کشتی رو بگیرم. حالا معلوم نیست چه چیزی در انتظار من هست امروز و خیلی بهش فکر نمی کنم و به تنها چیزی که دارم فکر میکنم اینه که لذت ببرم از بودن در جاده، گیر نکنم و نخورم زمین. این چیزهایی هستش که فقط باید به اینا فکر بکنم و عالی هستش. مسیر بسیار زیبا، سرسبز، آسمون آبی با این نرده های تو مخی اطراف جاده که کماکان برای من عادی نشده. عالی هستش. میریم به سمت جلو. یکم باید برم بالا، یکم بیام پایین. طبیعتاً منطقه کوهستانی هستش، باید با احتیاط باشم که یه موقع یک مسیر گلی به پستم نخوره که نرم تو گلا. واقعا عالیه. واقعا اینایی که اینجا زندگی میکنن همیشه با خودم میگم چه هوایی رو اینا تنفس میکنن، هوای پاکیزه تمیز. البته خب سختی های خودش هم داره، ولی خب دیگه اون انتخابه دیگه، توی طبیعت زندگی بکنی هوای پاکیزه یا اینکه توی شهر باشی و داستانهای خودش.
جالب اینجاست که این چند روز هیچ کسی رو هم ندیدم. این چند روز یعنی از دیروز امروز هیچ کس رو ندیدم، با اینکه فصلی هستش که خیلی از موتورسوارا به اینجا میان، ولی عجیبه هیچ رو ندیدم. البته اینم باید بگم که از این مسیر خیلی ها نمیان و مسیر صعب العبوری هست تقریبا و این داستان هم داره که آدم گیر بکنه توی گل و اینجور چیزا. به همین دلیل احتمالا خیلی کمتر کسی به این ور میاد. البته اون ورم جاده بود، 2 روز پیش مسیرم رو عوض کردم و مخصوصا اومدم اینجا که برم تو این طبیعت و اصلا تو گل گیر کنم. اصلا به خاطر همین من اینجام. من فکر میکنم که راه یکم اشتباه شده. البته توی جی پی اس نگاه میکنم درسته، ولی بعضی موقع راه نمیده. انقدر اینجا نرده هست و در هست و نمیدونی از کدوما بری تو، از کدوما نری تو، کدوما شخصیه کدوما شخصی نیست. البته همه شخصیه، ولی بعضی از این شخصی ها میشه توش رد شد. بکنم دارم دور خودم میچرخم یه روپیه. حالا فعلا که فکر میکنم وارد ملک شخصی شدم و برم این ور یا اون ور یه نگاهی بکنم، برم ببینم اینجا کسی هست میتونم بپرسم. Hola, buenas tardes. Buenos días. Hola, buen día. Señor, yo he perdido el camino. ¿Sí? Tengo una vuelta aquí. No, voy a Pucón, pues no. ¿A Pucón? Sí, No, pues te llegar aquí para allá, pues. Sí. Te va volviendo para allá, pues. Te va volviendo para Cunco, para Melbeuco, pues. sí, no. Sí, claro, usted tiene que pasar el puente que donde volvió para acá. Sí. Pasa para allá y después sigue para abajo nomás y allá hay otro puente grande, cruza para el otro lado. Bueno, muchas gracias. Ah, bueno. Vale, gracias. Qué bonito aquí. Oh, sí. Oh, Sí, claro, sí, así es. Muchas gracias. Hasta luego. خوب خوشبختانه این رفیقمون رو پیدا کردم، ازش سوال کردم و حتی دیده بودم اون مسیر اونجا بوده، ولی حد زدم که شاید اینجا ممنوع وارد شدن بهش. ولی خب خوب از این سوال کردم، بهم اطمینان داد که اون ور باید برم و میرم به اون ور. حالا مسیر رو دنبال میکنم ببینم به کجا میرسم. Hola, buenos días. ¿Este camino va hasta Pucón? Para Pucón, de ahí a la izquierda, derecho para abajo nomás. A la izquierda. Sí. Muchas gracias. این چند روز رو در اطراف کوه آتشفشانی سولی پولی بودم. گفتم کوه آتشفشانی بد نیست که به این موضوع اشاره بکنم که شیلی کشور آتشفشان هاست و بعد از اندونزی طولانی ترین خط آتشفشانی دنیا رو داره. در شیلی 2000 آتشفشان وجود داره که بیش از 500 تای اونها بالقوه فعال هستند و همچنین در طول 450 سال گذشته حدود 60 آتشفشان فوران کرده و احتمال داده میشه که در آینده نزدیک 40 تا آتشفشان دیگه هم در شیلی فوران بکنه.
در طی این مسیر بارها از کنار آتشفشان‌های بسیار زیبا عبور کردم. آتشفشان‌هایی که اکثر اونها قیفی شکل هستند و این شکل به دلیل فوران و انباشته شدن مواد مذاب آتشفشانی به وجود اومده. شهرها و روستاهای زیادی هم در کنار این آتشفشان‌ها قرار گرفتن که بعضی از اونها در سالهای گذشته بر اثر فوران آتشفشان‌ها آسیب‌های جدی دیدند. بعد از گذشتن از شهر کوچیک پوکوند و دریاچه ویاریکا به سمت جنوب رفتم. میبایست قسمتی رو از طریق جاده‌های آسفالت رانندگی کنم تا به بندر پورتوموند برسم. در بین راه با گوشیم از طریق اینترنت برای امشب بلیط خریدم و وقتی که به پورتوموند رسیدم ابتدا رفتم تا از محل حرکت کشتی مطمئن بشم. اینجا یه تابلو یه چیزی هست جلوتر سمت چپ. میرم سوال میکنم اینجا یا نه. هم به قیافش میخوره هم نمیخوره. آره چایتن اینجا نوشته چایتن. Hola señor, aquí es para embarcación para Chaitén a las 11, ¿no? A las 11. ¿A qué hora tengo que estar aquí? A las 7 más o menos. ¿A 7? Después a salir a caminar, a comer. Ah, vale, vale. Muy bien, gracias. Vale, hasta las 7. Hasta luego. Chao. خب همینجا بود. خب حالا برم یه جا رو پیدا بکنم توی شهر پورتوموند برای ساعتهای بعدی. بریم ببینیم چه خبره. ساعت 7 چیزی دیگه هم نمونده. تا ساعت 7 چیزی دیگه نمونده. 5 و نیم 1 ساعت و نیم دیگه بیشتر وقت نیست. یه دوری میزنم توی همین شهر رو و بعد میام دیگه. من همیشه تقریبا اولین نفر هستم همه جا. سعی میکنم که زود بیام تا دیر بشه. برای همین خیلی وقتا میبینی اولین نفره. تو شیلی و کلا آمریکای لاتین سر چهارراه‌ها زیاد میشه از این هنرمندان رو دید که میان سر چهارراه هنرنمایی میکنن و پول جمع میکنن و من کلا با اینا خیلی حال میکنم و خاطرات خوبی از اینا دارم و به خاطر اینکه خیلی سالهای پیش موقعی که برای اولین بار رفتم آمریکای لاتین با اینا بودم همش و همش تو خیابون با اینا و من اسپانیایی رو در حقیقت از اینا یاد گرفتم و کلا باشون حال میکنم و بچهای باحالی هستن. Amigo, muchas gracias. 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 ¿Va? Sí, sí, al sur. Sí. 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 Bueno, gracias. ¿De dónde eres? De Holanda. Holanda. Sí. Muy uruguayo. Ah, sí, mucho gusto. Gracias. Me ha encantado, vale. Chao, chao. Venga. Dale. پورتوموند بندری در 1055 کیلومتری جنوب سانتیاگو در شیلی که یکی از بنادر مهم در جنوب این کشور به حساب میاد. این بندر در اواسط قرن 19 در سال 1853 ساخته شده. این شهر یکی از بزرگترین مراکز پرورش ماهی سالمون در جهان است و همچنین صنعت حمل و نقل دریایی هم نقش بسزایی در اقتصاد این شهر داره. بعد از کمی دور زدن توی شهر رفتم به سمت بندر تا اینکه منتظر سوار شدن بشم. Hola, niño, buenas tardes. Ahí está el camioncito blanco. ¿Cuál? Ahí está el camión blanco, el porte. Sí, sí. Ahí se queda. ¿Por allá? Eso. Pase nomás. ¿Yo soy único? Sí, pues, el único. No, si ahí esos van para embarque igual, para más rato al ferry. Ah, sí. Y estos camiones igual. Ah, vale. Bueno, gracias. جزء اولین نفرام
و هر موقع میام توی بندر میخوام سوار کشتی بشم یاد قاچاقی سوار شدن خودم میافتم تو یونان به سمت ایتالیا که چه بدبختی کشیدیم. چند بار سوار شدیم و پیاده‌مون کردن و فکر کنم اینجا باید وایسیم دیگه. اینطور که معلوم بود من اولین نفر بودم که اینجا اومدم. مهم نبود، یکم استراحت میکردم. کشتی هم از راه رسید و مسافرین و وسایل نقلیه هم از کشتی پیاده شدن و کشتی آماده میشد تا اینکه سوارش بشیم. ساعت 9:01 و هنوز سوار نشدیم. میگن که 9:30 احتمالاً سوار بشیم و علت این که من گفته بودم ساعت 7 بیام اینجا به خاطر اینکه بالاخره دیر نکنم و به موقع اینجا باشم. و کلا جمع شدیم. یه سری تریلی هست، 2 تا موتور دیگه هم هست و چند تا ماشین سواری و چندین نفرم بدون وسیله نقلیه اینجا هست. و فقط من خیلی حسرت می‌خورم که ساعت 11 شب داریم راه میافتیم که نمیشه این مناظر اطراف اینجا رو نگاه کرد و واقعا حیف هستش. و امیدوارم حالا تا یه حدی نور باشه بشه این اطراف رو نگاه کرد. دیگه هم صبر می‌کنیم و فکر می‌کنم 1:20 دیگه بریم و سوار کشتی بشیم. کشتیش هم خیلی بزرگ نیست، واقعا برای 9 ساعت روی این دریا و آب رفتن به نظر من یکم کوچیک هستش، ولی خب بالاخره چیزیه که اینجا رایج هستش. یکم صبر میکنیم و بعد همگی میریم سوار میشیم به کشتی. خب بالاخره داریم سوار میشیم، میریم برای سوار شدن. اولین نفر اومدم، اولینم میرم تو. ساعت 20 دقیقه به 10 هست. Hola. ¿A dónde? ¿A dónde voy? Hola. Al costado derecho acá, para que quede. ¿Aquí? Sí, al costado derecho para que quede así. Bueno. Ave María. ¿Cómo así? Sí. Vale. ¿Cómo así? ¿Así? اومدم بالا و صندلیمو پیدا کردم. انقدر گرمه تو که حد و حساب نداره. فکر می‌کردم خنک باشه. اتفاقا کاپشن من برداشته بودم ولی خیلی گرمه و اومدم روی عرشه. هوای خنک و خوبی هست و دیگه تقریبا هم بارگیری داره تموم میشه و فکر میکنم حدس میزنم امیدوارم که همون ساعت 11 بتونیم حرکت بکنیم که فردا هم به موقع ساعت 8 صبح طبق برنامه برسیم. یکم نگاه میکنم این دور و بر رو و خیلی هم شلوغ نیست، یعنی تمام صندلی‌ها فکر نمیکنم پر باشه و خلاصه ببینیم امشب چی میشه. رسیدیم به بندر چایتن و با اولین چیزی که مواجه شدم چنین مناظر بسیار زیبایی هست اینجا و واقعا توصیف ناپذیره. واقعا بسیار زیباست، ترکیبی از جنگل و خورشید و ابر و آب و همه چیز واقعا بی‌نظیر و زیبا هستش. اینم بندر چایتن هست و کشتی داره کم کم پهلو میگیره که بعد پیاده بشیم و به راهمون ادامه بدیم. Gracias. Hasta luego.
خب وارد بندر چایتن شدیم. هوای مه‌آلود. رفیق به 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 به. عجب جایی، هرچی میرم پایین تر طبیعتا زیبا و زیبا و زیبا و زیباتر میشه. دهکده چایتن کلی گردشگر میشه اینجا دید که حتی با کوله پشتی و اینا هستن. همچنین کلی هم موتور سوار، دوچرخه سوار که همه اومدن به منطقه پاتاگونیا که یک سفر بی‌نظیری رو اینجا داشته باشن. واقعا زیباست منطقه دریاچه ها و آتش فشان ها. پوئنت ال بلانکو، پل سفید و کاراتر آسترال شماره 7، جاده شماره 7 هستش. دیروز از بندر پورتومون کشتی رو گرفتم و به بندری به نام چایتن در منطقه پاتاگونیا رسیدم و راهم رو در جاده کاراتر آسترال ادامه دادم. معروفترین جاده در پاتاگونیا، شیلی و کلاً جنوب قاره آمریکا. کاراتر آسترال با طول 1240 کیلومتر از همون بندر پورتومون شروع میشه و میره به سمت جنوب تا دهکده‌ای به نام بیا اوگینز. علت این که من از پورتومونت تا چایتن رو با کشتی اومدم این هستش که از پورتومونت تا چایتن اگر میخواستم از طریق جاده بیام میبایست 3 بار رو به طور جداگونه سوار کشتی میشدم و من هم به دلیل اتلاف نکردن وقت یک سره از پورتومون تا چایتن رو با کشتی اومدم. گفتم که اتلاف وقت، شاید کلمه درستی به کار نبردم و بهتر باشه اینطوری بگم که برای اینکه کمتر به بارون و سرما بخورم میبایست سر زمان خاصی که قبلا تعیین کردم و برنامه‌ریزی کردم به جنوب پاتاگونیا و جنوبی ترین شهر دنیا یعنی اوشوایا برسم و به همین دلیل نمیخواستم که چندین بار 3 بار معطل کشتی بشم و قسمت‌های مختلفی رو با کشتی عبور بکنم. خب طبیعتاً وقت زیادی رو ازم میگرفت و کلاً منظورم از اتلاف وقت این بود، وگرنه بودن در این منطقه بسیار زیبا به هیچ وجه اتلاف وقت نیست. خوشبختانه از اینجا هر چقدر به سمت جنوب برم از تعداد جاده‌های آسفالت کم و به تعداد جاده‌های خاکی و آفرود افزوده میشه و همچنین طبیعت هم زیبا و زیبا و زیباتر خواهد شد. یه پل معلق فلزی قدیمی واقعا زیباست. رودخونه و یه ماهیگیر همون وسط و چنین نمایی از کوه و یخچال‌های طبیعی. عجب جایی واقعا. من این کلمه رو هزاران بار استفاده خواهم کرد تا آخر سفر و دیگه شرمنده. واقعا عجب جاییه، چه زیباست، چه زیباست. همونطور که در بین صحبت هم بارها و بارها گفتم، هرچی به سمت جنوب میرم طبیعت زیبا و زیباتر و همچنین سرسبز و وحشی‌تر میشه. جالبه بدونین که اگر از مرز شیلی و آرژانتین عبور کنم دیگه خبری از این سرسبزی نیست، هرچند که در منطقه مرزی کمی کوهستانی و سرسبز هست، ولی هرچی به سمت شرق برم طبیعت خشک و متفاوت میشه. پاتاگونیا با مساحت حدود 1 میلیون کیلومتر مربع بین شیلی و آرژانتین قرار گرفته که 90% اون در آرژانتین و تنها 10% اون در شیلی هستش. شاید با دیدن این مناظر سخت باورتون بشه که 75% پاتاگونیا خشک هستش و فاقد پوشش گیاهی زیاد. در هفته‌های آینده و مخصوصاً در مسیر جنوب به سمت بوئنوس آیرس به این قسمت پاتاگونیا هم خواهم رفت. خب بالاخره به جاده خاکی رسیدم و اینجوری میشه بیشتر از رانندگی لذت برد توی جاده خاکی. البته خب طبیعتاً رانندگی تو جاده خاکی خیلی سخت‌تر هستش و واقعاً خسته میکنه آدمو، ولی خب یک حال و لذت دیگه‌ای داره.
همینطور که توی نقشه نگاه میکردم باید این مسیر خاکی رو برم به سمت بالا. یک کوهی هست در حقیقت و باید که از این کوه برم بالا و اون طرفش تقریبا بیام پایین ولی خب مسیر طولانی هست با پیچ و خم‌های بسیار زیاد که بعضی از پیچ‌ها واقعا 60 درجه هستش، یک دور کامل میزنه، پیچ‌های خیلی تند که باید هم حواسمون بود که یه سری ماشین و موتور هم از روبرو میان. حالا موتورها خیلی بیشتر رعایت میکنن و ماشین‌ها خب باید خیلی حواسم باشه، اکثرشون هم بومی نیستن و توی این فصل هم میشه خیلی از توریست‌ها رو دید که اینجا اومدن در حقیقت برای سفر کردن و ماشین هم اجاره میکنن. خب باید این احتمال هم داد که شاید خیلی هاشون عادت ندارن و نمیدونن این منطقه چجوریه و کلا وقتی که آدم سوار موتور هست باید خیلی بیشتر حواسش باشه که ماشینی، موتوری، وسیله نقلیه، اتوبوسی، چیزی و نیاد روی آدم، مخصوصا توی این پیچ‌های حسابی تند. بالاخره خوردم زمین توی یکی از این شیب‌ها و پیچ‌های تند. من نمیشه آدم چون موتور توی شیب قرار داشت نتونستم بلندش کنم. متاسفانه دوربین ها رو خاموش کردم. داشتم به موتور ور میرفتم تا اینکه 2 آمریکایی با موتور از راه رسیدن و 3 نفری موتور رو بلند کردیم و این شد شروع دوستی و همسفر شدنمون. Yeah. No, he said straight. Yeah. Yeah, Osman say straight. But the number 7 is straight, is the Carretera Austral. دو تا مسیر اینجا نشون میداد برای شهر بعدی، کوهایکه، که فقط این یکی باریکتر و خاکی هستش که در حقیقت همون کاراترا آسترال هست، شماره 7. حالا احتمالا شاید همش خاکی باشه تا اونجا، چیزی حدود 70 کیلومتر حدوداً راه بستش. هرچی هست جاده زیباییه. یکم قبل‌تر با 2 پسر آمریکایی هم مسیر شدم. اینا 4 سال هست که دارن با موتور سفر میکنن در قاره آمریکا. از مکزیک شروع کردن و اومدن پایین و بعد کلمبیا و بعد از سمت کلمبیا اومدن به اکوادور، پرو و اومدن پایین آرژانتین و چیلی و سانتیاگو و دیگه تا اینجا تقریبا همون مسیری که من اومدم، ولی خب تو کوه و اینا نرفته بودم و میرن تا پایین که بعد از اوشوایا از سمت آرژانتین برن به سمت بوئنوس آیرس. تکی سفر کردن و با چت دیگه سفر کردن. خب مزایای معایب و خصوصیت‌های خودشه داره. معایب که نمیشه گفت، خصوصیت‌های خودشه داره. به نظر من وقتی که تنها هستی با بقیه بیشتر ارتباط برقرار میکنی، البته به آدمش هم بستگی داره و بالاخره تنهایی سر صحبت باز میکنی، با این حرف میزنی، با اون حرف میزنی و دیگه خودت هم هر کار کردی خودتی دیگه. میخوای بری چپ میری راست، میخوای بری راست میری راست، نمیدونم وایسی، هر کار کردی دیگه خودتی دیگه.
کسی هم نیست بهش قور بزنی یا کسی هم نیست که به تو قور بزنه، خودت یا خودت کلا. ولی دو نفر که باشی خب طبیعتا باید خیلی با هم دیگه مچ باشین. درست حالا شاید هیچ کس مثل هم دیگه نیست، ولی خب باید خیلی چیزا با هم دیگه مچ بشه، خیلی گذشت باید انجام داد، یه سری چیزا باید گذشت و باید به قول معروف هم فکری کرد، مشورت کرد. خب اگه من با یک کس دیگه بودم خب طبیعتا اون شب نمیموندم اونجا و میومدم بیرون و خب همین که موندم اونجا خودش باحال بود، تجربه خیلی خوبی بود. کلا انتخاب دیگه. من چون همیشه اکثر موقع تنها سفر کردم دیگه، تنهایی شده حالا جزئی از من. ولی خب بعدم نمیاد اگه کسی باشه که واقعا کسی که نمیشه، آدم باید واقعا دوست باشه، مچ باشه، بشناسه هم دیگه رو که بتونید سفر بکنید. رفیقایی هم که من دارم اهل این داستان ها نیستن، خیلی اهل سفر تا یه حدی هستن ولی خب اهل این ادونچر اینجوری و اینا نیستن و متفاوته. مدت زیادی رو در جاده خاکی و آفرود رانندگی کردیم و بعد به جاده آسفالت رسیدیم. واه چه حالی داد. حدود 5-6 کیلومتر بعدش به شهر کوچک کوهایکه رسیدیم. شب رو در اونجا اتراق کردیم و فردای اون روز دوباره به راهمون ادامه دادیم. داریم از شهر کوهایکه حرکت میکنیم و میریم طبیعتا به سمت جنوب. میریم به سمت محلی به نام ریو ترانکیلو و در بین راه بچه ها میخوان نگه دارن داروخونه چیزی بگیرن. بعدم بنزین میزنیم که باید حتما توی هر پمپ بنزینی که رسیدیم بنزین بزنیم، به خاطر اینکه یکم اینجا محدود هست و کلا سفر با موتور هر جا رسیدی باید بنزین رو بزنی. هر پمپ بنزینی که دیدی باید وایسی بنزین تو بزنی، مخصوصا توی این مناطق که یکم با محدودیت روبرو هست. البته هنوز اون محدودیت اصلی و کم بودن پمپ بنزین نیومده ولی خب هست. یک روز آفتابی خوب با دمای بسیار مطبوع و میریم که یک روز خوبی رو شروع بکنیم. از کوهایکه زدیم بیرون و به راهمون ادامه دادیم و کمتر از 7-8 کیلومتر نرفته بودیم که دیدم پنچر کردم. یکی از بیضه‌ای ترین اتفاقاتی که میتونه بیفته برای موتور سوار اینه که پنچر بکنه، اونم چرخ عقب و یه پیچ هلفتی رفته توی چرخ و متاسفانه پنچر کردم. حالا ببینیم چیکار میشه کرد دیگه، باید پنچری رو گرفت. یه همچین چیزی رفته توی چرخ. با کمک پاتریک و شون چرخ عقب رو درآوردیم و تیوب رو عوض کردیم. دمشون گرم. اون دوتا بیشتر از خود من کار انجام دادن. حتی سریعتر از من پمپ باد و ابزاراشون رو درآوردن و شروع به تعویض چرخ و تیوب کردن. پنچر شدن موتور اتفاقی است که به ندرت رخ میده و این اتفاق برای موتور سوارا اتفاق خیلی خوشایندی نیست. هرچند که بعدش فقط تبدیل به یه خاطره میشه و در موردش کلی حرف زده میشه. شاید خیلی از خودتون بپرسید که چرا از لاستیک تیوبلس استفاده نمی کنم که پنچرگیریش راحت‌تر باشه. علتی که از لاستیک با تیوب استفاده میکنم این هستش که در چنین مناطقی که دسترسی به امکانات مانند مکانیک و مغازه لوازم یدکی بسیار کم هست، مثلا اگر رینگ تیوبلس توی آفرود و جاده خاکی و سنگلاق به هر دلیلی ضربه‌ای بخوره و کج بشه، درست کردنش به این راحتی ها نیست. یا اگر لاستیک تیوبلس به هر دلیلی پاره بشه، درست کردنش امکان پذیر نیست. ولی لاستیک تیوبدار رو حتما میشه تعمیر کرد، مخصوصا تو این کشورها که دسترسی به قطعات و لوازم و مکانیک بسیار محدود هستش. بالاخره تیوب رو عوض کردیم و به راهمون ادامه دادیم. تیوب رو عوض کردیم هر ستایی با هم و دم رفیقامون گرم که واقعا
کمک کردن هر جفتشون و این تیوف رو عوض کردیم دیگه، داریم به راهمون ادامه میدیم. اینم متاسفانه دیگه حالا پیش میاد. خیلی جالبه، من موقعی که هند سفر کردم حدود فکر کنم 8000 کیلومتر رانندگی کردم با موتور، اونم تو اون جاده‌های هند یک بار پنچر کردم. ولی موقعی که آفریقا سفر میکردم دور دریاچه ویکتوریا 4 تا کشور کنیا، تانزانیا، اوگاندا، رواندا و اونم حدود 8000 کیلومتر بود تو اون جاده های آفریقا که خیلیش هم جاده خاکی و جاده های آفرود و جاده خوبی نبود، ولی یک بارم پنچر نکردم، نه من پنچر کردم و نه همسفرم مریم و اصلا خیلی عجیب بود. ولی خب اینجا حالا بالاخره پیش میاد دیگه. حالا احتمال اینکه شما یه میخی باشه و دقیقاً یک حالتی قرار گرفته باشه، چرخ شما هم بیاد از روی اون رد بشه و اونم فرو بره و پنچر بکنه تیوب شما رو، خب احتمالش خیلی کم هست ولی خب نامحتمل نیست و احتمالی که اتفاق بیفته هستش. داریم کماکان توی جاده خاکی میریم، بارونم نم نم داره میاد و رسیدیم به یه پل و نگه داشتیم تا یکم از این مناظر لذت ببریم، یکم عکس بگیریم، هم یه خستگی در بکنیم و هم اینکه نگاه بکنیم به این طبیعت بسیار زیبا و بی‌نظیر. واقعا عالی هستش. چیزی که نظر من خیلی جلب میکنه این رنگ این آب هستش، یک رنگ سبز و آبی داره که واقعا رنگ بسیار زیبایی هستش، به رنگ همین یخچال‌های طبیعی هستش. البته اونها بیشتر سفید است ولی منو بیشتر یاد اونا میندازن. خب قسمت زیادیش هم از اون یخچال‌ها سرچشمه میگیرن. بچه‌ها هم وایسادن که درون هوا میکنن و عکاسی میکنن. تا پورتو ریو ترانکیلو حدود 10 کیلومتر راه داشتیم. بارونم می اومد و جاده بیشتر لغزنده شده بود. با اینکه هر روز بعد از یک موتورسواری طولانی بدنم خسته میشه ولی روحم نمیخواد برسه، از بس که این منطقه زیباست. آخر روز بود که به پورتو ریو ترانکیلو رسیدیم. شب رو در اونجا اتراق کردیم و فردای اون روز رفتیم برای بازدید یکی از مناطق دیدنی اون اطراف. صبح بخیر. امروز صبح اومدیم به بندر این دهکده پورتو ریو ترانکیلو که در حقیقت از اینجا بریم برای دیدن چند تا جای دیدنی در این محل که باید حتما با قایق رفت، که یکی از اون جاها محلی هست به نام غار مرمری که بسیار معروف هست در این منطقه، که تقریبا هر گردشگری که به اینجا میاد حتما یه سری به این غار میزنه و یک تقریبا میشه گفتش که یه اکتیویتی در اینجا انجام میده. باید حتما صبح زود رفت. صبح زود، البته صبح زود اینا میشه ساعت 8 تا 9 صبح، که به این دلیل که باد کمتری باشه. همین الانش باد هست ولی خوشبختانه دریا هنوز موجدار نشده. یکم که بگذرد بعد از ظهر اینجا باد شدیدی میاد و به همین دلیل نمیشه رفت برای دیدن این اطراف، چون که باید با قایق رفت و با امواج بلند و دریای پرتلاطم تقریبا امکان پذیر نیستش. اینجا وایسادیم با این دو تا رفیقمون و یه تور بوک کردیم به قول معروف
تا اینکه سوار بشیم و بریم برای دیدن این منطقه. آفتاب هست ولی هوا خنک، نشون میده که چیزی حدود 7-8 درجه هستش، اون چیزی که حس میکنیم و واقعا منطقه بی‌نظیری هستش. من که خیلی هیجان دارم. Comentarles que hoy día vamos a navegar hacia el sector de همگی جمع شدیم برای رفتن به این تور چند ساعته. بهمون بارونی و جلیقه نجات دادن و اونا رو کردیم تنمون رو رفتیم به سمت اسکله و سوار قایق شدیم. خانم راهنما هم در مورد این تور برامون توضیح میداد. در ابتدا در مورد مسائل ایمنی صحبت کرد که مثلا در حین حرکت از جامون بلند نشیم که امکان داره بیفتیم توی آب، و بعد هم شروع کرد به توضیح دادن در مورد این منطقه. وقتی از اسکله حرکت کردیم حدود 1 رو 20 دقیقه باد و موجای زیادی بود، ولی وقتی که از اونجا دور شدیم از مقدار اونها هم کم شد. حدود 10-12 نفر بودیم، من، پاتریک، شون و یک گروهی از پرو. همگی بارونی‌ها رو پوشیده بودیم و کلاهش هم کشیده بودیم روی سرمون. توی حرکت هوا سرد بود. بر روی آبی دریاچه می رفتیم و من و مطمئناً بقیه هم لذت می بردیم از دیدن مناظر اطراف. بعد از حدود 20-25 دقیقه رسیدیم به یک کشتی کوچیکی که سالها از زمان غرق شدنش می گذشت. حدود 40 دقیقه با قایق اومدیم و رسیدیم به یک محلی که یک قایقی هست اینجا، ظاهرا مال یک شرکت معدن بوده که در دهه 80 تا اوایل 90 اینجا فعال بوده و بعدم موقعی که رفته قایق هم اینجا ول کردن و رفتن و حالا هم تبدیل شده به یکی از مکانهایی که در حقیقت گردشگران رو به اینجا میارن. بعد از یک توقف چند دقیقه‌ای رفتیم به سمت دیگه دریاچه، به سمت غارها و تونل‌های مرمر. هزاران سال پیش ذخایر عظیم مرمر در اینجا به تدریج توسط آب فرسوده شدند و غارها، تونل‌ها و ستون‌های عظیمی رو ایجاد کردند. این منطقه یکی از بی‌نظیرترین ذخایر مرمر در منطقه پاتاگونیا است و سالانه در فصل تابستان هزاران نفر گردشگر از این محل بازدید می‌کنند. اینجا آب تلاطم نداشت و چون سریع هم حرکت نمی‌کردیم، بادم نمی‌اومد و خوشبختانه هوا هم سرد نبود. ناخدا قایق رو می‌برد داخل این غارها تا ما بتونیم از نزدیک این سنگ‌های مرمر فرسوده رو ببینیم. البته باید حواسمون می‌بود که سرمون نخوره به سنگ‌های تیز. سنگ‌های مرمر بسیار زیبایی که هزاران سال در اثر فرسایش به وجود اومدن. در فصل بهار و اوایل تابستون، زمانی که برف‌ها آب میشن، سطح آب هم میاد بالا و این تغییر ارتفاع آب تأثیر مستقیمی بر روی فرسوده شدن سنگ‌های مرمر داره. از کنار و داخل غارها و تونل‌ها می‌گذشتیم و هر از گاهی هم میشد گردشگرای دیگری رو هم دید. اینجا هر تیکه سنگ و صخره رو به یه چیزی تشبیه می‌کنن و این صخره به این بزرگی رو میگن این کلیسای اینجاست و بعضیا میان اینجا ازدواج میکنن، با قایق میان و با کانو میان رفیقاشون و اینجا مراسم عقد رو اجرا میکنن و ازدواج میکنن توی این مکان بی‌نظیر. درسته این صخره بهانه است. بعد از چند ساعت قایق سواری و بازدید از این بناهای طبیعی به پورتو ریو ترانکیلو برگشتیم و حرکت کردیم به سمت مرز آرژانتین. از کنار دریاچه بسیار زیبا به سمت مرز می رفتیم. این دریاچه بین کشورهای شیلی و آرژانتین تقسیم شده. در شیلی به اون میگن لاگو خنرال کارررا و در آرژانتین بهش میگن لاگو بوینس آیرس. این دریاچه توسط رشته کوه آندز احاطه شده و آب این دریاچه از یخچال‌های طبیعی اطراف تامین میشه و از طریق یک رودخونه‌ای هم به نام بیکر به اقیانوس آرام ریخته میشه. و دیگه جاده هم تماما آفرود هست، خاکی هست، ماشینا که رد میشن تخت گاز.
جاده آسونی نیستش، کلا باید نیمخیز بود روی موتور، معمولا بلند شد که طبیعتا برای کنترل کردن بهتر موتور در خاکی هست که حساب بکنید 5 ساعت 4 ساعت چند ساعت شما نیمخیز باشین، خب بالاخره خسته کننده هستش. ولی خب اینم جزئی از سفره و حال خودش داره. شاید خیلی از خودتون بپرسید که چرا بیشتر وقتا توی جاده خاکی روی موتور ایستادم. علت ایستادن و یا نیمخیز بودن در جاده‌های خاکی و یا آفرود این هستش که هرچند که در هنگام ایستاده رانندگی کردن انرژی بیشتری صرف میشه، اما به بدن شما این امکان رو میده که دامنه حرکت وسیعی داشته باشه تا به تعادل موتور کمک کنه. در مواقعی هم که موتور در دستانداز جاده‌های ناهموار هست، زانوهای خم در هنگام ایستادن و نیمخیز بودن مانند فنر عمل میکنه و کمر رو از صدمات ناشی از تکون خوردن در امان قرار میده. در ایستاده رانندگی کردن به سرعت میشه وزن خودمون رو به جلو، عقب، چپ و یا راست برد و موتور رو بهتر کنترل کرد. البته ایستاده و نیمخیز رانندگی کردن معمولا فقط در جاده‌های خاکی و آفرود استفاده میشه و در جاده‌های آسفالت و صاف بهتره که ما بشینیم. قسمتی از این دریاچه هستش، پل نارنجی، آب آبی، کوه سبز، واقعا زیباست. چقدر زیباست! تا مرز آرژانتین راه زیادی نداریم و فکر می‌کنم یه چیزی حدود 50-60 کیلومتر دیگه راه داریم، ولی خب توی این جاده با این وضعیت و باد شدید طبیعتاً بیشتر از حد معمولش طول میکشه و مخصوصا ما که به هر جا که میرسیم توقف میکنیم تا اینکه نگاه بکنیم به این مناظر بسیار زیبا و واقعاً حیف همینجوری رد شد. هیچ عجله‌ای نیست، نهایتاً دیر میرسیم یا اصلا نمیرسیم، فردا میرسیم، ولی مهم این هستش که اینجا وایسیم و یکم ریلکس کنیم، یه نفس عمیق بکشیم و نگاه بکنیم و لذت ببریم از این مناظر بسیار بسیار زیبا. عالیه واقعا، عالی. بعد از چند ساعت رانندگی به جاده آسفالت رسیدیم و بعد از 7-8 دقیقه رانندگی به یک دهکده مرزی. دیگه فکر کنم رسیدیم به مرز. و احتمالا اینجا بنزینی میزنیم و بعد میریم که از مرز رد بشیم. هنوز 73 کیلومتر دیگه داریم. خب کارهای کاغذبازی تموم شد و اینجا یکم زیاد طول کشید، حدود 1 ساعت طول کشید تا اینکه هر 3 نفرمون تموم بشیم و زیاد طول کشید ولی خب یه چیزی حدود 1 ساعت دیگه میگه که راه داریم تا پریتو مورنو. Bienvenido a Argentina.
Estamos aquí en Argentina. خب بنزینم هست، میرسه تا 1 ساعت دیگه تا 60 کیلومتر 61 کیلومتر دیگه راه هست. بنزینم میرسه و 3 ساعت 8 و 28 دقیقه هم هست. نمیدونم که آرژانتین با شیلی تفاوت ساعت داره یا نداره. هرچی هست الان ساعت 8 و 28 میگه که ساعت 9 و 17 دقیقه میرسیم به پریتو مورنو در استان سانتا کروز اگر اشتباه نکنم. جاده‌ام بسیار خوبه و میریم که برسیم به پریتو مورنو. حدود ساعت 9:30 شب بود که به شهر کوچیک پریتو مورنو رسیدیم. شب رو در اونجا اتراق کردیم و فردای اون روز به سمت جنوب حرکت کردیم. از شهر پریتو مورنو حرکت کردم و طبیعتا دارم میرم به سمت جنوب. همونطور که قبلا هم اشاره کردم، پاتاگونیا در آرژانتین کاملا با پاتاگونیا در شیلی فرق داره. اینجا خشک و بیابونی و استپ مانند هستش. هرچند که به نظر من طبیعت در پاتاگونیای شیلی زیباتر هست، ولی این نوع طبیعت هم زیبایی‌های خودشو داره. در اینجا چیزی که خیلی به چشم میخوره گواناکو هستش، به صورت انفرادی و یا گله‌ای که در اطراف جاده هستن. گواناکو از خانواده لاما یا یاما هستش و بومی آمریکای جنوبی. گواناکوها از بزرگترین پستانداران در آمریکای جنوبی هستند. پشم گواناکو از پشم‌های مرغوب هست و در اکثر قسمت‌ها در آرژانتین و شیلی شکار اونها ممنوعه. تخمین زده میشه که جمعیت گواناکوها در آمریکای جنوبی بین 1.5 تا 2 میلیون رأس هستش. من از موقعی که وارد شیلی و آرژانتین شدم یک زمین ندیدم که حصار کشی نباشه، سیم خاردار و حصار و چوب و بند و اینا نباشه. یک تیکه زمین نبود. حالا دلایلش هم حالا یکم در موردش صحبت کردم تو ویدیو قبلی. و یک قدم، یعنی 1 متر زمین نیست که اینو حصار نکشیده باشن بگن اینجا شخصیه، اینجا شخصی نیست. و الان در پاتاگونیای آرژانتین هستم که دیگه راهی نمونده به آخر خط یعنی دیگه جنوبی ترین قسمت قاره آمریکا و سرزمین به این بزرگی، زمین به این بزرگی. اینجا هم اومدن فیلم خاردار کشیدن و کردن اینجا شخصی آخه یعنی چی شخصیه؟ کی اومد اینجا رو گرفته شده شخصی؟ کوه و دشت و دریاچه و اینا کردن شخصی. حالا این بماند، حالا دلایل مختلفی داره، ولی یکی از داستانایی که پیش میاد اینه: قدم به قدم میشه یک حیوان رو دید که گیر کرده به این سیم خاردارا. اینا میخوان بپرن، نمیتونن، گیر میکنن به این سیم خاردارا و میمیرن. همینجوری با کله رفته رو زمین و اینجا میمیره قدم به قدم. یعنی کمتر از 1 کیلومتر، یعنی هر 700-800 متر نهایت یک دونه از این لامه‌های آلپاکا میشه دید که گیر کرده به سیم خاردار و مرده. واقعا جای تأسف داره. واقعا من اصلا خیلی رفته رو مخم. امروز همش دارم همش به اطراف نگاه میکنم، به اطراف نگاه میکنم، یه دونه لاما میبینم، چپ راست یکی، این ور یکی. یا اسکلت میبینی یا اینکه تازه مرده یا اصلا واقعا افتضاح. خیلی نمیدونم چی بگم، واقعا شده این.
¿Cuánto vale ese? Este es 7.800. 7.800. Sí. 7.800. به این راه رسیدیم به یک رستوران مانند و یک پمپ بنزین بسیار جالب که پر هست از استیکر و اول فکر کردیم که این تزیینیه و دیدیم نه واقعا کار میکنه. از این فرصت هم من استفاده میکنم، استیکرمو میچسبونم به اینجا به عنوان یادگاری. ولی باید جای خالی پیدا کرد. بکنم به این شلنگش بچسبونم بهتر اینجوری. نه این کنده میشه. هیچ جایی هم نیست. هیچ جا. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Bien, ¿usted? Muy bien. Estoy buscando un lugar vacío porque no hay. یک جای خالی نیست برای استیکر. وای دون. No. Es posible. بعد از بنزین زدن و یک استراحت کوتاه به راهمون ادامه دادیم. مقصد شهر الکالافاته بود. حدود 630 کیلومتر از پریتو مورنو تا الکالافاته راه داشتیم. طبیعتاً توی یک روز نمیتونستیم بریم چون که قسمت‌هایی از جاده خاکی و آفرود بود. بنابراین شب رو در بین راه اتاق کردیم و فردای اون روز به راهمون ادامه دادیم. امروز داریم میریم به سمت شهر کوچیکی به نام الکالافته و امروز یه چیزی حدود 338-40 کیلومتر راه داریم که طبق گفته گوگل مپ و آزمند یه چیزی حدود فقط 5 ساعت رانندگیه. البته فکر میکنم بیشتر باشه چون معمولا ساعتی رو که مشخص میکنه برای ماشین هست و برای ماشین زمان کمتری رو محاسبه میکنه تا موتور. علتش هم همینجا مشخصه، توی چنین جاده های لغزنده و خاکی طبیعتا ماشین ها خیلی راحتتر و سریعتر رد میشن، عبور میکنن تا موتور. قسمتی از این مسیر رو جاده خاکی داریم، آفرود مثل همین جاده، و قسمتش هم آسفالت. این جاده سختی بود. عمق شنا زیاد بودند و رانندگی و کنترل موتور رو خیلی سخت می‌کردند. باد شدید هم دشواری مسیر رو بیشتر می‌کرد. کمی جلوتر دیدم که شن خورد زمین. رسیدم و با هم دیگه موتور رو بلند کردیم. زمین خوردن در آفرود یک اتفاق عادی است. البته سرعت اینقدر نباید بالا باشه که زمین خوردن باعث صدمه زدن به خود آدم و موتور بشه. مطمئنا اگه سرعت شون بالا بود حتما خودش یا موتورش صدمه دیده بودن. بالاخره بعد از چند ساعت رانندگی در جاده سخت به جاده آسفالت رسیدیم. امروز یک روز پرباد هستش و پرچالش.
و به نظرم یکی از سخت‌ترین آفرودهای این سفر مال امروز بود که حدود 70 کیلومتر آفرود و جاده خاکی بود که 30 کیلومترش واقعا سخت بود و عمق ماسه ها زیاد بود، ماسه های نرم و همچنین سنگای بزرگ که هر لحظه امکان داشت که بخوریم زمین، که این رفیقمون یه بار خورد زمین و منم چندی بار نزدیک بود بخورم زمین. تموم شد آفرود و جاده خاکی و رسیدیم به آسفالت و فکر می‌کنم که بقیه مسیر جاده آسفالت باشه و باد بسیار شدیدی هم میاد اینجا که این باد متعلق به منطقه پاتاگونیا هستش. زیاد صبر نمی‌کنم اینجا، هوا سرد شده و سوار موتور میشیم و به راهمون ادامه میدیم. حوالی عصر به شهر الکلافاته رسیدیم و فردای اون روز با یک تور رفتیم برای دیدن یکی از زیباترین و معروفترین مکانهای دیدنی این منطقه، یخچال طبیعی پریتو مورنو. میبایست ابتدا قسمتی رو با یک کشتی کوچیک میرفتیم، همگی وایسادیم و بعد سوار کشتی شدیم. کشتی پر بود از گردشگرایی از کشورهای مختلف. همگی روی عرشه بودیم و از اطراف و یخچال پریتو مورنو فیلم و عکس می‌گرفتیم. حدود 1 ربع طول کشید تا به اون طرف آب رسیدیم. تعداد گردشگرها به نسبت زیاد بود و چندین راهنما هم گروه‌های مختلفی رو هدایت می‌کردن. قسمتی رو با قایق اومدیم اینور و نزدیک این یخچال طبیعی شدیم که یکی از معروف‌ترین یخچال‌های طبیعی این محل هم هست و اینجا به چند دسته تقسیم میشیم و توسط راهنماها میریم دوری میزنیم این اطراف و همچنین قراره که بریم روی این یخچال طبیعی هم راهپیمایی بکنیم. صبر میکنیم تا همه جمع بشن و بعد حرکت میکنیم و میریم. به 2 گروه انگلیسی زبان و اسپانیایی زبان تقسیم شدیم و توسط چند تا راهنما داریم میریم جلو و یه تیکه رو بعد از بغل یک کوه رد بشیم و بریم بالا و ببینیم که چه خبره دیگه. از اونجا قراره ظاهراً شروع بشه و بریم روی این یخچال طبیعی پریتو مورنو. برای رفتن روی یخچال طبیعی باید حتما کلاه ایمنی گذاشت به سر و دستکش هم به دست داشت، به خاطر اینکه احتمال اینکه بخوریم زمین هست و طبیعتا این از سر محافظت کنه، دستکش ها و دستا که تیز هستش این یخا. و کلاه رو گذاشتیم به سر و داریم میریم به سمت یخچال. راهنماها بهمون کلاه ایمنی دادن و میبایست قسمت دیگه ای رو هم طی کنیم تا به نزدیکی یخچال برسیم. رسیدیم به یخچال. قبل از اینکه بریم روی یخچال میبایست که کرامپون یا یخشکن ببندیم به پاهامون. تعداد زیادی کرامپون اونجا بود و راهنماها هم کرامپون ها رو میبستن به پاهای گردشگرا. بعد هم قدم گذاشتیم بر روی یخچال پریتو مورنو.
walking and standing, always. Really easy, hooking crampons each other. راهنمای ما مرد جوانی بود به نام مارینو که برای همه در مورد این یخچال و همچنین مسائل ایمنی توضیح میداد که مثلا چطور با کرامپون روی یخ راه بریم و چطور فاصله رو با نفرات جلویی و عقبی حفظ کنیم. بعد هم همه در یک خط به راه افتادیم. مارینو جلو بود و چند راهنمای دیگه هم در وسط و آخر صف که هوای ما رو داشتن. فضای بی‌نظیر و خیره کننده‌ای بود. در بعضی جاها میشد نهرهای کوچیکی رو دید که در اثر آب شدن یخ‌ها جاری شده بودند و رنگ سفید مایل به آبی داشتن. چندین بار وایسادم و ازشون نوشیدم. یخچال طبیعی پریتو مورنو که از جاذبه‌های گردشگری آرژانتین محسوب میشه در پارک ملی لوس گلاسیرس در جنوب غربی استان سانتا کروز واقع شده، در 78 کیلومتری شهر الکالافاته. طول این یخچال 30 و عرض اون 5 کیلومتر و قطرش هم 170 متر هست. در سال 1879 خوان توماس روگر کاپیتان نیروی دریایی شیلی اولین غیربومی بود که به اینجا رسید و اسم این یخچال رو فرانسیسکو گورماز نامید. چند سال بعد اسم اون رو به بیسمارک تغییر دادن و در سال 1899 اسم این یخچال رو پریتو مورنو گذاشتن. پریتو مورنو کاشف و محقق آرژانتینی بود که تأثیر زیادی در شکل جغرافیایی آرژانتین امروزی داشته. بعد از کلی راه رفتن روی یخچال طبیعی پریتو مورنو یا همون گلیشر پریتو مورنو سوار قایق شدیم و داریم این اطراف دوری میزنیم. با ویسکی هم پذیرایی کردن ازمون و همه دارن لذت میبرن از قایق سواری و دیدن این مناظر بسیار بسیار زیبا. بسیار خوشحال هستم که چنین تجربه‌ای رو دارم انجام میدم و روی قایق هستم و مخصوصا الان که دیگه یک گیلاس ویسکی هم گرفتم و دیگه همه چی تکمیل شده. به سلامتی همه شما و خودم. عالیه، نگاه کنید واقعا. از الکالافاته حرکت کردم و دارم میرم طبیعتا به سمت جنوب، میرم به سمت مرز شیلی. تا مرز حدود 200 کیلومتر راه دارم و فعلا که جاده آسفالت هستش. البته قسمتی رو باید از همون مسیری رو که اومدم برگردم و بعد برم به سمت راست و بیام به سمت جنوب. هرچی دارم میرم جلوتر طبیعتا میرم به سمت جنوب و هوا هم سردتر و خنکتر میشه. امروز هوا ابریه و کمی هم خنک، به صورتی که باید دستکشامو عوض میکردم و دستکش گرمتر میکردم تنم و همچنین یک لیر دیگه زیر کاپشن میکردم تنم که خیلی سردم نشه. میرم به سمت مرز و ببینم که امروز چه اتفاقی خواهد افتاد در این جاده های بسیار زیبا.
همونطور که قبلا هم به اون اشاره کردم، در این سفر میباید چندین بار از مرز آرژانتین و شیلی رد بشم. یکی از علتهای اون نبود جاده در بعضی از مناطق هستش. در ضمن در شهر قبل از شون و پاتریک جدا شدم. علتش هم این بود که پاتریک میبایست چند روزی رو صبر میکرد تا یک رادیاتور جدید برای موتورش برسه. فعلا از هم جدا شدیم و شاید در مسیرهای بعدی دوباره با هم همسفر بشیم. رسیدم به جاده خاکی و اوایلش در حقیقت جاده‌ای هست که جاده‌ای بود که کوبیده بودنش و سفت بود زمین و رانندگی بسیار راحت روش بود. یکم که اومدم جلوتر همون جاده هستش، کفش سفته ولی خب در حقیقت 2 تا مسیر رد چرخ هست که اینا زیرش سفته و بقیه میشه ماسه ها و سنگ های لغزان و خیلی نرم و دید که باید خیلی حواسم باشه از روی این 2 تا خط خارج نشن درم رو اونا که احتمال داره که بزنه زمین. کلا جاده ریلکسیه تو الان. تا یه چیزی میگی همون موقع اتفاقی میفته. فعلا جاده بدی نیست، جاده ریلکسیه، باید با احتیاط رانندگی کرد طبق معمول و تمرکز کرد روی جاده و دور دست نگاه کرد و سعی کرد که در روی این خطوط رانندگی کرد. البته الان این خطا دیگه از این رفت و کلا جاده دیگه ماسه‌ای و شنی شد. البته بد نیست فعلا. بعد از حدود 50 کیلومتر رانندگی در جاده آسفالت به جاده خاکی رسیدم. بارها به این مسئله اشاره کردم که پاتاگونیا بین آرژانتین و شیلی تقسیم شده. 10% اون در شیلی و 90% اون در آرژانتین قرار گرفته. قسمت بیشتر پاتاگونیا در آرژانتین استپ و بیابان هست که به اون بیابان پاتاگونیا گفته میشه، با مساحت حدود 673,000 کیلومتر مربع که 8مین بیابان بزرگ دنیاست. برای اینکه بینندگان ایرانی بهتر به وسعت این بیابان پی ببرن، باید بگم که دشت کبیر در ایران با 77,000 کیلومتر مربع در جایگاه 30 و دشت لوت با 52,000 کیلومتر مربع در جایگاه 33 قرار گرفتن. یکی از پرندگانی که در منطقه پاتاگونیا زندگی میکنه فلامنکوست، پرنده‌ای صورتی و سفید رنگ با منقار منحنی شکل. این گونه عمدتاً در نواحی ساحلی و همچنین در تالاب‌ها، رودخانه‌های کم جریان و یا در دریاچه‌های نمک زندگی میکنه. اونها از جلبک‌ها و موجودات ریز در داخل آب تغذیه میکنند. فلامنگوها پرندگانی بسیار اجتماعی هستند و گاهی تعداد اونها در کنار هم به 10,000 نفر هم میرسه. فلامینگوها تک همسر هستند و زوجها میتونن تا سالها در کنار هم زندگی کنند. عمر فلامینگوها در مقایسه با سایر پرندگان بیشتر هستش. اونا میتونن تا حدود بین 20 تا 50 سال عمر کنن. یه چیز خیلی جالبم هست امروز که اصلا تو این جاده هیچکی نیست. فعلا منم، یعنی الان یه چیزی حدود 1 ساعته که دارم تو این جاده رانندگی میکنم، 1 ساعت کمتر، شاید 40 دقیقه. فعلا هیچ کس ندیدم و فقط خودمم و یک آرامش خاصی هست اینجا. صدای باد و صدای موتور با این مناظر بی‌نظیر اطراف واقعا خیلی حالت باحالی داره. البته باید حواسم باشه که این آرامش من نبره تو خلسه، حواسم پرت نشه، چون باید به طور مرتب تمرکز کرد روی جاده
تا اینکه یه موقع حادثه ای رخ نده. واقعا مسیر زیبایی هستش، ارتفاع بیشتر میشه، سنگام سنگام بزرگتر. البته روی این دوتا خط زمین سفته ولی ما بینش و در کنارا شن هست و لغزنده و سنگ‌های بزرگ. بعدن که داریم میریم بالا، حتی همش بدبستونه، تقریبا بدبستونه. من فکر میکنم نزدیک مرز شیلی که بشیم بعد یکم بکشیم به سمت بالا. حدس میزنم به خاطر اینکه میریم به منطقه کوهستانی و از این استپا میایم بیرون. امروز یه لیر دیگه کردم تنم چون سرده هوا، ولی این تقلا زدن توی آفرود حسابی عرقمو در آورد. گوشام هم گرفته. کنم مال این بالا پایین رفتن هست. اینا بخوان رد شن. چقدر زیبان اینا. واقعا خوشگله. فکر کنم داریم میرسیم به مرز. یه مرز کوچیکی هست در امتداد جاده خاکی. فکر میکنم مرز بشه. چون چیز دیگه ای نمونده به مرز. اینجا زده 2 کیلومتر و 270 متر. احتمال داره این بادرسی آرژانتین باشه و بعد بریم برای شیلی. حالا معلوم نیست، بریم جلوتر ببینیم چه خبره. آره فکر میکنم مرز بشه. خب دیگه اینجا خیلی نمیشه فیلم گرفت. میریم تا بعدا. این اولی مرزبانی آرژانتین بود که خیلی هم ساده و راحت رفت جلو و حدود 4-5 دقیقه بیشتر طول نکشید. یه قسمت برای موتوره، برای وسیله نقلیه، و یه قسمت هم برای پاسپورته که جفتش انجام شد. و بعد این تیکه رو برم به مرزبانی شیلی و بعد وارد شیلی بشم. خب از آرژانتین خارج شدم و این منطقه حائل مرزی هستش.
نمیدونم چقدر هست دیگه حالا. چیزی که معلوم نیست اصلا. من فکر کردم همین بغل، نه کاپشنم رو بستم نه این محافظ گردن رو. گفتم الان دوباره باید بیام پایین حتما. خب نباید راه خیلی زیادی باشه. مال قبلی هم یه چیزی حدود 5 دقیقه رانندگی بود. هوا هم یکم بهتر شده، یعنی از این لحاظ که صبح سرد بود اونور، واقعا سرد بود، باد سردی هم میومد، ولی اینجا هوا خیلی خوبه، آفتاب هم هست و حتی دما بالاتر از اون شهر آرژانتین بود هستش. این ماشینه چیه اینجا چپ کرده؟ شت. نمیدونم مال الانه یا یه نگاهی بکنم. کسی توش نیست. تخته اومده نتونسته کنترل کنه، ملاقه رو زده. امیدوارم چیزی نشده باشه سرنشینانش. اینم یه آسفالت جدید. آره این امیگریشن شیلی هستش، مرد شیلی هستش. دیگه پرچم شیلی هم زدن اونجا. اینجا کاغذبازی یکم بیشتر طول کشید و بعدم باید میومدن کنترل میکردن که آیا میوه و سبزیجات دارم یا نه. من 3 تا لیمو داشتم بهشون دادم. و کلا مواد غذایی ممنوع هست از آرژانتین به شیلی، از شیلی به آرژانتین. خیلی سفت و سخت میگیرن و نمیشه برد. از مرز رد شدم. چند ساعتی تا شهر پونتا آرناس راه داشتم. دوباره وارد پاتاگونیای شیلی و منطقه سرسبز شدم. منطقه دریاچه ها و کوههای سرسبز آندس که کم کم داشتن به پایان این رشته کوه نزدیک می شدم. طولانی ترین رشته کوه دنیا با طول حدود 7000 کیلومتر.
رسیدم به شهر پونتا آرناس. شهر پونتارناس با حدود 130,000 نفر جمعیت، پر جمعیت ترین شهر در جنوب کره زمین قرار گرفته. هرچند که جنوبی ترین شهر در کره زمین نیست، ولی پر جمعیت ترین شهر هستش و از اینجا یه چیزی حدود 300-400 کیلومتر دیگه راه هست تا اوشوایا که از اوشوایا به عنوان جنوبی ترین شهر در دنیا نام میبرند. پونتارناس یکی از بنادر اصلی و مهم کشور شیلی هستش که در کنار تنگه ماژلان قرار گرفته. همین تنگه که در حقیقت ما بهش میگیم ماژلان ولی به اسپانیایی میگن ماگایانس و البته ایشون پرتغالی بود و تلفظ دیگه‌ای داره اسمش. و شهر پونتارنا در سال 1848 میلادی توسط دولت شیلی درست شده، به خاطر اینکه اینجا رو درست کردن و زندانی‌ها و تبعیدی‌ها رو به اینجا می‌فرستادن و در حقیقت علتش هم این بوده که اینجا آب و هوای بسیار بدی داشته، به همین دلیل اینجا تبعیدگاه بوده. اینا رو می‌فرستن اینجا و بعد از مدتی اینجا طلا پیدا میشه و سر و کله جستجوگران طلا و ماجراجویان هم اینجا پیدا میشه که اکثرشون از اسپانیا، پرتغال و کرواسی بودن. و جالب اینجاست که میگن حدود 50% مردمان پونتارناس در حال حاضر ریشه کرواسیایی دارن، از جمله رئیس جمهور شیلی آقای بوریک که پدر بزرگش از کرواسی به اینجا آمده بوده، از جستجوگران طلا بوده و بعد هم اینجا موندن و در حقیقت ایشون الان رئیس جمهور شیلی هست. جستجوگران طلا به پونتارناس میان و در حقیقت حالا کار نداریم، اینجا کلی مسائل پیش میاد که بومیان اینجا رو میزنن، تار و مار میکنن این اطراف هرچی بوده و جستجوگران طلا میان، دامداران میان، کسانی که پرورش گوسفند میدادن و اینجا کم کم شروع میشه به رونق گرفتن، وضعیت اقتصادیش خوب پیش میره و بعد مدتی هم اینجا نفت و گاز پیدا میکنن که دیگه اینجا کلا وضعش خوب میشه و تبدیل میشه به یک شهر بسیار مهم در جنوب قاره آمریکا، در جنوب کشور شیلی. الان در کنار تنگه ماژلان هستم، یکی از معروف ترین تنگه های دنیا و در حقیقت تنگه‌ای هستش که تا قبل از اینکه تنگه پاناما درست بشه در اوایل قرن 20 میلادی، سال 1912 میلادی، کشتی‌ها برای عبور از اقیانوس اطلس به اقیانوس آرام میبایست که حتما از این تنگه عبور میکردن که راه بسیار طولانی و سختی بوده، ولی وقتی اینکه کانال پاناما در اوایل قرن 20 درست شد، خب عبور کشتی‌ها خیلی مسیرشون کوتاه‌تر و آسان‌تر شد. فردیناند ماگیان، یک کاوشگر پرتغالی که مدتی در نیروی دریایی پرتغال افسر بود. ماگیان یک طرحی رو به پادشاه پرتغال میده که از سمت شرق به سمت غرب و در نهایت به هند بره. پادشاه پرتغال این طرح رو قبول نمیکنه. بعد چند وقت ماگیان همون طرح رو میده به پادشاه اسپانیا و پادشاه اسپانیا طرح اون رو قبول میکنه. ماگیان هم میاد به اسپانیا در شهر سویا و اونجا ازدواج میکنه و این طرح رو میبره جلو و در نهایت در سال 1519 ماگیان یک ناوگانی رو تشکیل میده و حرکت میکنه، میره به سمت غرب، میرسه به سواحل شرقی قاره آمریکا و بعد از اونجا شروع میکنه به سمت جنوب رفتن. ماگیان میره به سمت جنوب و در نزدیکی آرژانتین امروزی به دلیل بد بودن آب و هوا و سرما در حقیقت اونجا میمونن، چند ماهی رو 5 ماه اونجا میمونن و تا اینکه آب و هوا بهتر بشه، تا اینکه بتونن به راهشون ادامه بدن. وقتی که هوا بهتر میشه، ناوگان ماگیان حرکت میکنه میره به سمت جنوب و در نهایت در اکتبر 1520 وارد تنگه‌ای شدن که امروزه ما اون رو به نام این کاوشگر میشناسیمش، تنگه ماگایان یا به قول ما فارسی زبون ها تنگه ماژلان. ناوگان از این تنگه عبور میکنه و بعد از مدتی وارد اقیانوس آرام میشه. اسم اقیانوس آرام بزرگترین اقیانوس جهان رو هم همین آقای فردیناند ماگیان بر روی اون گذاشته، مار پاسیفیکو
میگن وقتی که ماگایان بعد از عبور از تنگه‌ای که به اسم خودش نامیده میشه در حال حاضر، وقتی وارد اقیانوس آرام میشه، عظمت و آرامش این اقیانوس تحت تاثیر قرارش میده و اسم این اقیانوس رو میذاره اقیانوس پاسیفیکو، یعنی اقیانوس آرام و صلح‌آمیز. ناوگان ماگیان وارد اقیانوس آرام میشه و بعد از چند ماه این ناوگان به آسیای شرقی میرسه و بعد از عبور از چندین جزیره در نهایت ماگایان در سال 1520 در سن 40 سالگی در یک درگیری در یکی از جزایر فیلیپین امروزی کشته میشه. بعد هم تنها کشتی باقی مونده و خدمه اون بعد از گذشت از آسیا به اسپانیا برمیگرده و میشن اولین کسانی که کره زمین رو با کشتی دور زدن. اومدم برای تعویض لاستیک ها. البته شاید یکم زود باشه، ولی به این دلیل که دارم یکم دیگه میرم به سمت جنوب و بعد از سمت جنوب از سمت شرق میام به سمت بوئنوس آیرس و از اون طرف یه چیزی حدود 3500 کیلومتر راه دارم و از اینجا هم تا جنوب یه چیزی حدود 500-600 تا و به همین دلیل ترجیح دارم که لاستیک‌ها رو عوض بکنم تا اینکه در بین راه دچار مشکل نشم و همچنین اگر به آفرودم برخورد کردم با خیال راحت بتونم توی آفرود سفر بکنم. یک مغازه پیدا کردم از چند روز پیش تماس گرفتم و لاستیک‌ها رو برام آماده کرده و اومدم امروز برای تعویض لاستیک‌ها تا اینکه لاستیک‌ها رو عوض بکنم و یک حالی به موتور بدم تا اینکه آماده حرکت بشه. بله. Gracias. ساعت 8 صبح و دارم کشتی رو میگیرم از پونتارناس به سمت شهر و یا دهکده کوچیکی به نام پوربنیر که اون طرف کانال ماژلان قرار گرفته. حدود نیم ساعت طول کشید تا کشتی بارگیری بشه. پیاده، سواره، موتور، دوچرخه، کامیون، سواری همه سوار شدن. حدود 2 ساعت طول کشید تا کشتی به اون طرف تنگه ماژلان رسید، به دهکده و بندری به نام پوربنیر. خب رسیدیم به پوربنیر، یک ده بسیار کوچیکی از یک بندری هستش. بارون هم میاد متاسفانه. یه گروه موتور سوارم با من تو کشتی بودن، بین 50 تا 65 سال سنشون بود. از کشتی که پیاده شدن گازشو گرفتن و رفتن.
فکر میکنم حدود 80 کیلومتر آفرود خواهم داشت. حتی شنیدم که جادهش بد نیست تا الان که اوکی، یعنی شروعش خوب بوده، حداقل جاده خوب در کنار قسمتی از اقیانوس. یه ذره بارون هم داره میاد، زمینم طبیعتا خیسه و لغزنده ترم شده و جاده اوکی هست، فعلا اوکی، سفته و عمق شنها هم خیلی زیاد نیست، سنگای بزرگی هم فعلا وجود ندارن. البته هرچند که باید با احتیاط رفت، یهو همه چیز امکان داره که تغییر پیدا بکنه و عوض بشه. حدود 424 کیلومتر تا اوشوایا راه دارم که احتمال میدم که همین امروز برسم اگر اتفاق خاصی نیفته و خیلی توقف نکنم. فکر میکنم که همین امروز برسم به اوشوایا، ولی خب خیلی هم از قبل نمیشه گفت، از قبل گفت که فلان موقع میرسم، اونم با این شرایط جغرافیایی خاص و تک و تنها. ولی اتفاق خاصی که اینا رو ولی حد میزنم که شاید امروز برسم به آخر خط. خودشون هم بهشون میگن فیندل موندو، یعنی آخر دنیا. حتی این منطقه هم اسمش فیندل موندو هست یه جورایی، یعنی این مسیر رو بهش میگن مسیر به سمت فیندل موندو که در حقیقت همون اوشوایا میشه آخر دنیا. و بسیار مشتاقم که برسم به این چنین مکان بی‌نظیری که سالها تو ذهنم بوده که بیام. فعلا اینجا هستم و از جاده باید لذت ببرم و از رانندگی. جاده های پیچ در پیچ در کنار آب، اقیانوس، قسمتی از اقیانوس. توی جاده دیدم یکی از اون گروه موتورسوارا افتاده و موتورش هم چپ کرده. رفتم به کمکش. ¿Todo bien? Uno, dos, tres. یک وانتم وایساد و چند تا موتور سوار دیگه هم از راه رسیدند و موتور رو سر پا کردیم. راننده یک مرد مسن بود، حدود 65-67 سال سن داشت. موتورش هم BMW GS بود، موتور بسیار خوب ولی سنگین. اگر با این موتور میخوای توی آفرود بری نباید تخته کنی، چون احتمال زمین خوردن زیاد میشه و خطرناک. خوشبختانه برای مرد موتور سوار اتفاقی نیفتاده بود و سالم بود. تو این سن اگه دست و پا بشکنه واقعا مکافاته. خلاصه به خیر گذشت. اینا تخته کردن دارن میرن، خیلی سرعتشون بالاست. اینجا هم یهو لغزنده شد، خورد زمین. حالا خوشبختانه کارش نشد. بعد از حدود 80 کیلومتر آفرود رسیدم به آسفالت. بارون و باد هم شدیدتر شده بودند. ماشین هایی هم که روبرو می اومدن آب می پاشیدند و بادشون باعث می شد که موتور تکون بخوره. بعد از حدود 50 کیلومتر به مرز آرژانتین رسیدم.
رسیدم به مرز آرژانتین، سان سباستیان و دیگه از اینجا میرم توی آرژانتین دیگه تا اوشوایا توی آرژانتینم تا دیگه بعد دوباره خواستم برگردم این تیکه رو میام دوباره تو شیلیه بعد رفت و اومد. اینجا دیگه نمیشه. بعد طبق معمول رفتم برای کارهای کاغذبازی مرز و وقتی برگشتم مرد موتور سوار که خورده بود زمین و کمکش کرده بودم برای چندمین بار ازم تشکر کرد. شیلی انجام شد، خروجی شیلی و حالا دیگه باید بریم به سمت بونا روسیه. تا حالا میریم برای آرژانتین. 13 کیلومتر بیشتر راه نیست که 13 کیلومتر دیگه مرزبانی آرژانتین هستش. تا هوا تغییر کرد، سرد شد، ابری شد، بارونی شد و باد شدیدی میاد، واقعا باد شدیدیه و هرچی میریم به سمت آخر دنیا هوا هم سردتر میشه و ابرا هم تیره‌تر و بادم شدیدتر. مراحل کاغذبازی مرز آرژانتین هم مانند مرزهای قبلی انجام شد و به راه هم ادامه دادم. هرچه جلوتر می رفتم هوا سردتر و به شدت باد هم افزوده می شد. حوالی عصر بود که به منطقه کوهستانی رسیدم. بارون شدیدتر شده بود و مه غلیظی هم جاده رو در بر گرفته بود. حدود کمتر از 50 کیلومتر دیگه هم مونده به اوشوایا برسم. میبایست بسیار با احتیاط رانندگی کنم. در یک طرف کوه بود و در طرف دیگه دره. یک جای هم تعدادی سنگ از کوه به سمت جاده پرت شدن. اینجا کوه ریخت. بعد از گذشتن از گردنه مه‌آلود حوالی ساعت 7 شب بود که به اوشوایا رسیدم، جنوبی ترین شهر در کره زمین. اوشوایا رسیدیم به اوشوایا. فین دل موندو، آخر دنیا اوشوایا. در اوشوایا هستن، جنوبی ترین شهر در آرژانتین و همچنین جنوبی ترین شهر در قاره آمریکا که از این شهر به عنوان جنوبی ترین شهر دنیا یاد میکنن. بهش میگن فین دل موندو، یعنی آخر دنیا. واقعا هم آخر دنیا هستش. از اینجا دیگه بیشتر نمیشه به سمت جنوب رفت و اوشوایا حدود 84,000 نفر جمعیت داره و در سال 1884 بنا شده و در اوایل قرن 20 بوده که جویندگان طلا به اینجا هجوم آوردن و این شهر در حقیقت رشد زیادی پیدا کرد و امروز هم یکی از شهرهای مهم در جنوب
پاتاگونیا و همچنین در جنوب آرژانتین هستش. جالب اینجاست که این شهر هم مانند پونتارناس از جمعیت کرواسیون اصلی تشکیل شده که از اون زمان به این منطقه اومدن. اقتصاد این منطقه هم بر اساس نفت و گاز و شیلات و همچنین صنعت گردشگری هستش و همچنین اینجا دروازه رفتن به سمت آنتارکتیکا و قطب جنوب هستش که خیلی از کشتی‌ها از اینجا حرکت میکنن میرن به سمت قطب جنوب که سفر بسیار پرهزینه و گرونی هم هستش. اینطور که شنیدم با یک چینی صحبت میکردم و میگفتش که خودش و خانومش $30,000 پرداخت کردن برای 18 روز سفر به قطب جنوب و آنتارکتیکا. خلاصه از اینجا میرن برای قطب جنوب و همچنین کشتی‌های دیگه هم هست که میرن به این اطراف دور میزنن و جزایر کوچیکی اینجا هست برای دیدن حیات وحش و پنگوئن و شیر دریایی و یخچال‌های طبیعی که در این اطراف هستش. یه دوری دارم توی اوشوایا میزنم و حس عجیبی هم هست به خاطر اینکه تا به حال در هیچ منطقه و هیچ نقطه‌ای در کره زمین نبودم که نتونسته باشم از اون بیشتر ادامه بدم و برم. حالا شاید مرز بوده یا بسته بوده ولی از لحاظ جغرافیایی این امکان بوده، ولی اینجا دیگه چنین امکانی وجود نداره مگر اینکه سوار کشتی بشی و بری به سمت قطب جنوب. یک دوری با هم دیگه میزنیم توی این شهر بسیار آروم و زیبا و تمیز و ریلکس اوشوایا.